بینندگان عزیز سلام بر شما. اجازه بدید من این تاریخ رو عوض کنم. تاریخ اشتباه است، امروز جمعه هست و چهارشنبه نیست. ببینیم که 27 هم نیست، 29 هست و تا حالا دو تا اشتباه، نمره ما میشه 18 و این یکی هم ببینیم که اینجا چی نوشته، اینم نوشته 29، این رو هم عوض کنیم. خب جا داره که از علی عزیز تشکر کنیم که این تاریخ و اینها رو برای ما میفرسته. و اگه تعجب میکنید که امروز این توی استودیوی معمولی نیستیم و اینها، اونایی که در آمریکا هستن میدونن اینجا یه شخصی هست به نام چارلی روز، از یکی از معروفترین به اصطلاح ژورنالیستا و خبرنگارای آمریکایی، و اون همیشه این به اصطلاح بک‌گراند یا پشت صحنه، پشت صفحه هرچ سیاه هست و ما هم امروز اینجوری میریم. حالا شاید در قسمت دوم برنامه که با آقای پاکنژاد خواهیم بود رفتیم توی استودیوی چند میلیون دلاری. و اما اجازه بدید که ضمن اینکه دهم اردیبهشت است، بله امروز جمعه دهم اردیبهشت 29 آپریل 2016، این وسائل رو هم ما روشن کنیم که برای شما تاریخ ها عوض بشه و به شما هم بگیم که در تلویزیون مردم شما هم میتونید برنامه داشته باشید و اگر سوربی این کار رو میتونه انجام بده شما دیگه 100 مرتبه بهتر و خوبتر. و اما ساعت 4 بعد از ظهر آقای حسن ارشاد از ایران درباره دین بهایی و بهایی ها صحبت میکنه. بارها گفتن دوستان بهایی میتونن مهمان برنامه ایشون باشن و تا کنون کسی نیومده. گویا در برنامه های پلتا که ایشون هست موقعی که دوستان بهایی میرن و ایشون هم اون برنامه ها رو به صورت به اصطلاح نوار ضبط میکنن و گاهی وقتی اونها رو هم ارسال میکنن. ایشون رو روی فیسبوک میتونید دنبال کنید، روی یوتیوب ویدیوهاشون رو میذارن، میتونید اونجا هم ببینید. چون توی تلویزیون مردم هم به غیر از اینکه جمعه ها ساعت 4 بعد از ظهر پخش میشه، هر روز تا جمعه آینده برنامه ایشون باز پخش میشه. اجازه بدید تشکر کنم از نادر، دوست قدیمی که من تا حالا اسمش رو نمیدونستم و وقتی این گفت نادر، من چندین نادر دارم، نادر گلپا دارم، نادر کشتیگیر دارم، شاید نخواد فامیلشو بگم، و فکر کردم ایشون یکی از اونهاست، ولی بعدم فهمیدم که، یعنی امروز صبح فهمیدم که نه، این یه دوست قدیمی است که با منم خیلی مخالف بود و من به خاطر همین بیشتر بهش احترام میذاشتم و بیشتر مایل بودم نظراتشون به اصطلاح بشنوم و خودم رو تصحیح کنم و ایشون هم این لطفو میکرد. البته گاهی هم دیوونه بازی در می آورد، عیب نداره، اون موقع زیر 50 سال بود سنش، ما میبخشیدیمش به بزرگی خودمون، اون رو چون کوچکتر بود میبخشیدیم، ولی الان دیگه 56 سالشه و اون هم فهمیده. یکی از موضوعاتی رو که من بارها در برنامه گفتم این هست که ملت هی چیز نکنید، سعی نکنید اقوامتون، دوستانتون، فامیلتون رو بیارید اون کشورهایی که شما هستید. اگه شما واقعا وضعتون خوبه میخواین به اونها لطف کنید، کمک کنید اونها اونجایی که اصلا زندگیشون بهتر بشه. بعضیا به من ایراد میگیرن که ای آقا حالا خود دفتی نشستی اونجا به دیگران میگی نه، یا والا بلا اگه یه کسی هم مثل من قبلا برای من گفته بود که مشکلات مهاجرت، مشکلات آمدن اینجا چی هست، شاید منم سرکلم اینجا پیدا نمیشد. خودم یه دفعه تو برنامه گفتم مدتها پیش یکی از دوستان ما که وضع خوبی هم داره در ایران و اینها، خب الان وضع عوض شده، یه مقداری از لحاظ درآمد و اینها وضعش بده، از لحاظ کار و اینها، با من تماس گرفت و گفت آقا یه فکر کردم، فکر بکر. گفتیم به، بفرما ببینیم چه کار میکنی. من اولا به ایشون پیشنهاد کردم، گفتم شما برو توی سفارت آمریکا توی کشوری که میتونی، نمیدونم هر جا هستی، جایی که هست سفارت های آمریکا، و به اونا بگو من واقعا میخوام برم آمریکا زندگی کنم، یه 3 ماهی به من ویزا بدید برم نگاه کنم. این فامیل من، دوست من میگه آقا این آواز دهل شنیدن از دور خوش است. اینجوری به احتمال زیاد اون بهت میده، میگی بی برو، نه بفهمی سوربی اشتباه میکنه.
گفتیم خب حالا شما فکر بکر تو بگو. این برای دوستم میگم نادر، چون مشکلی پیدا کرده با دوستان و فامیلش که آمدن اینجا و اینها، میخوام بهت بگم که ناراحت نباش، شما تنها نیست. خلاصه این دوستمون گفت که بله، تصمیم گرفته خانمش رو طلاق بده، به صورت مجرد بیاد آمریکا، بعد اینجا ازدواج کنه، بعد یه مدت که گرین کارت گرفته و اینها، این با خانم آمریکایی طلاق بگیره، بعد خانمش رو بیاره و ازدواج کنه. بهش گفتم که حالا واقعا طلاق گرفتی یا میخوای طلاق بدی خانمتو؟ گفت نه بابا طلاق نگرفتم، اینها خانمم الان اینجاست. گفتم گوشی رو بهش بده. به اون خانمه گفتم که ببینید، من با ایشون دوست هستم، ولی شما فکر کنید اگه این آمد اینجا، گیرم که رفت یه زنی گرفت به خاطر گرین کارت و اینها، مثلا این 50 سالش رو یه زن 70 ساله 65 ساله آمریکایی رو گرفت، شما فکر میکنید اون زنه بعدن اینو ول میکنه؟ گفت نه. گفتم حالا یک کیس دیگه هم داره، گیرم که ایشون خیلی خوشتیپ و پولدار و اینهاست، آمده یه دختر جوون آمریکایی این رو پسندید و گرفت، شما فکر میکنی هم اون دختره میاد اینو ول کنه، هم این میاد اون دختره رو ول کنه؟ گفت نه. گفتم خب حالا گوشی رو بدید به دوست من. آقا گوشی رو که داد به دوست من، دوست من گفت که شما دوست من هستید یا فامیل همسرم؟ گفتم که چون دوستت هستم دارم بهت این نصیحت رو میکنم، همین خونه‌ای که داری خراب نکن و دست به مهاجرت نزن. حالا یه دوستی دارم، ایشون ارمنیه، در کالیفرنیا است و یه ایمیلی نوشته راجع به مهاجرت که من اون روز میخواستم بخونم، متاسفانه انقدر سرم شلوغ میشه و چی میشه بعض وقتا یادم میره و من واقعا از شما دوستان عذر میخوام. بذارید ببینم اگر اینو پیدا کنم براتون میخونم. اولا ایشون توی ایمیل امروزشون یا توی تکس امروزشون نوشتن که پریروز فرمودی، شما لطف دارید، پریروز گفتی کاش 100 نفر مثل آقای عقیلی پور و آریان پور داشتیم. دوست عزیز، ما هزارها و ده ها هزار داریم، افسوس هیچ کدام از این دوستان یکدیگر را قبول ندارند و هر کس ساز خود را به خوبی می نوازد، ولی هم نوازی نیست و رهبر ارکستر خوب هم نداریم. این از این قسمت که با شما کاملا موافقم. باز برمیگردیم سر این سوالی که پس چه باید کرد. و اما نادر گفته در حین برنامه من میتونم باهات تماس بگیرم؟ گفتم بله. نادر دیروز وقتی داشت به من میگفت اینجوری اینا، گفتم والا شما رو یادم نمیاد و من خیلی برام عجیبه، الان رسیدم به اون که چون پیر شدی سربی از میکده خارج شو. من معمولا کسایی که باشون صحبت کردم، مخصوصا اسم فامیل اینها رو که میگن، اون موقعیتی که پیش آمده صحبت کردیم و اینها یادم میمونه. و ایشون گفت که بابا من همونیم که یک کسی رو بهت معرفی کردم که بری ازش پول قرض کنی موقعی که میخوای خونه بخری. اینجا یه شرکت‌های مختلفی هست، فقط بانک‌ها نیستن، اونها بین شما و بانک قرار دارن. گفتم خب اولا ممنونم، یادم آوردی که ما جمهوری اسلامی برامون خونه نخریده، خودمون و شما هم شاهد، خودمون مجبوریم خونه بخریم، قسط بندی کنیم، قسطای 30 ساله و اینها. دوم من یادم نمیاد شما رو ملاقات کرده باشم. اینم برداشت یه عکسی فرستاد با موتورسیکلت کلاه هم رو سرش. گفتم آقا حالا دیگه مشکلمو دوتا کردی، حالا دیگه من زیر این کلاهه چه میدونم چیه؟ بعدم کی من شما رو دیدم؟ آیا اون موقعی بود که منم دیوانه بودم موتورسیکلت داشتم و اینها؟ بعد این گفت نه بابا ما اصلا همدیگر رو ملاقات نکردیم، ولی روی کامپیوتر و یاهو مسنجر رو نمیدونم از این چیزا کلکل میکردیم. گفتم تو اون نیستی که به من ایراد میگرفتی گاهی وقتی برای انگلیسی و منم چند بار بهت گفتم که شما هیچ وقت نمیتونید خودتون رو جای من بذارید، جای پاتریک بذارید که با بچه شغلی داشتیم، زندگی داشتیم، اونو ول کردیم، قید همه چیزامون رو تو زندگی زدیم، مهاجرت کردیم، اومدیم، من رفتم انگورچینی کردم، اون رفته بابا نمیدونم چند هزار نفر کارگر و کارمند زیر دستش بودن توی شرکت بزرگ ایران، ول کرده آمده اینجا رفته وایساده بنایی کرده، ساختمون کرده اینا. اون وقت شما ایراد از انگلیسی من میگیری؟ انگلیسی زبان سوم منه، من فارسی صحبت کردم،
توی ایران که بودیم یک رئیس مدرسه، مدیر مدرسه داشتیم به نام آقای اکبر نوبختیان، هر جا هست یادش بخیر، اگرم فوت شده که روانش شاد، و این چون تحصیل کرده آلمان بود برای ما، نمیدونم اینم شجاعت میخواست که اون موقع گفت هر کسی میخواد میتونه زبان آلمانی یاد بگیره یا زبان انگلیسی، چون از دبیرستان که میمدیم ما 3 سال توی دبیرستان زبان انگلیسی خوندیم، آمدیم توی هنرستان ایشون گفت میتونید آلمانی میتونید انگلیسی، ما گفتیم خب همین دوتا کلمه نمیدونم this is blackboard اینا یاد گرفتیم انگلیسی، خیلی از بچه ها رفتن آلمانی. بعد از مهاجرت، بعد از 5 سال در ایران، بعد از انقلاب تصمیم گرفتیم که بیایم بکنیم، بیایم دیگه نمیشه اونجا زندگی کنیم، آمدیم رفتیم آلمان. اولین چیزی که من باور دارم و به همه پیشنهاد میکنم دوستان این که شما زبان مردم رو یاد بگیرید، اون محلی که زندگی میکنید سعی کنید زبان محلیشون رو یاد بگیرید، اونا شما رو از خودشون میدونن، و این کار رو در آلمان کردم. خیلی از دوستانم به من میگفتن تو دیوانه ای، از انگلیسی آمدی آلمانی، حالا از آلمانی میخوای بری آمریکا انگلیسی حرف بزنی، قاطی میکنی. گفتیم حالا یه طوری میشه، بالاخره میگن مغز تا جوونه میتونه خودش رو تطبیق بده، عوض بشه و اینها، ولی یه جورای اونا درست گفتن. وقتی که من آمدم اینجا سال 86، 30 سال پیش، 30 سال پیش نادر عزیز، من 30 سالم بوده، شما 8 سالت بوده، 12 سالت بوده، 16 سالت بوده آمدی اینجا، شما پدر و مادرت سوار هواپیمات کردن، گفتن برو به امان خدا برو درس بخون، پولتو دادن، مدرسه‌تو پیدا کردن، اینجا خاله ای، عمه ای، دایی، پانسیونی بوده آمدی، ما بلند شدیم با زن و بچه آمدیم، باور کن شب اول ما تو آلمان هتل نداشتیم. اینم دوستمون جواد گلچین، هر کی میشناستش الان توی کالیفرنیا است، اون کمک کرد به ما یه هتلی نشون داد در خرابترین محله فرانکفورت، رفتیم بعد از 2-3 شب هم خودش گفت آقا اینجا خیلی بده، بیا ببرم هتل تهران، ما رو برد هتل تهران. شما نمیتونی، ببین شما وقتی یه نفر فوت شده میری میگی که ما رو با خودت همدرد بدون، امکان نداره اگه شما پدرت فوت نشده باشه بتونی درد اون پدر مرده رو بفهمی. من وقتی که دوستانم مثلا میگه که برادرش فوت شده، میگم آره منم چون برادرم فوت شده درد شما رو میفهمم و من رو در غم خودتون سهیم و شریک بدونی. شما نمیدونی، نمیتونی تصور کنی که دست دو تا بچه رو گرفتی آمدی یه جایی دیگه، چون انگلیسیت خوبه، unknown، ناشناخته، زبان غریبه، همه چی غریبه، یه جایی اومدی 5 سال توی جنگ بودی، اونجا خونه داشتی، شغل داشتی، اسم و رسمی داشتی، توی شیراز بودی، توی خونه خودت بودی، همه رو ول کردی آمدی، حالا ما مثل دیگران نمیگیم با 2 تا چمدون، با 6 تا چمدون، چون برای هر نفری میذاشن 2 تا چمدون بیاره. اون وقت اونجا اولین روزی که ما میایم نگران شبیه 80 مارک هتل بودیم، نرفتیم درس بخونیم، اول رفتیم کار پیدا کنیم. با همین آقای جواد گلچین توی هتل تهران من شروع کردم صندلیای رستوران و اینها رو روکش کردن، من بلد نبودم، ایشون شغلش بود اپاستری، تودوزی ماشین و اینها، رفته بود یه کاری گرفته بود، بعدم همش مونم میگه آقا تو دبیری، من روم نمیشه به تو بگم بیا کار کن. گفتم آقا این حرفا چیه، من زن و بچه باید برم خوراک بخرم، باید برم اجاره بدم، هر کاری باشه. شدم شاگرد این نادر عزیز که تو امروز افتخار میکنی و منم بهت افتخار میکنم که تو باسبویی کردی. کی باسبویی کردی؟ بعد از چند سال که لابد انقلاب شد، پول گیرت نیومد، مجبور شدی بری کار کنی. اون موقع زبان اینا رو میدونستی، احتمالاً 3-4 تا دوست دختر عوض کرده بودی، زبان تو زبانت گذاشته بودن، زبانت راه افتاده بود، شوخی که نداریم که. بیا یه روزی بشین اینجا، شما تعریف کن تا منم تعریف کنم. و ما آمدیم اینجا، آمدیم اینجا بعد از 22 ماه در آلمان با همشاگردی خودم آقای جعفر معبودی، با داداش بزرگتر از خودم که استاد دانشگاه بوده، آمدیم اینجا. رفتیم چه کار کنیم، بیشتر ایرانی ها اینجا ماشین میخریدن و میفروختن، این دوست ما هم گفت بیا تو کار دیلرشیپ، یوزد کار دیلر،
یعنی هنوز که میگم یوز کار دیلر یک کمی آدم خجالت میکشه، چون باید دروغ میگفتیم. 6 ماه وایسادیم یه جایی رو باز کردیم، پول نداشتیم، سرمایه نداشتیم، یه ماشین میرفتیم میخریدیم 1300 دلار، میومدیم روش میزدیم 1800 دلار، چونه میزدن میخریدن 1500 دلار، ما بعدا فهمیدیم این 200 دلار اصلا خرج خودمونم در نیومده، اشتباه کردیم. شما خودتو با من مقایسه نمیتونی بکنی عزیزم، شما نمیتونی از من ایراد بگیری که مثلا زبان انگلیسی ممکنه مثل زبان مردم صحبت میکنم. من این رو با مردم توی کار روی سی بی یاد گرفتن، ناگفته نماند. اینجا کلاس 101 چی میگن 101 انگلیسی نرفتم ببینم، رفتم ESL English as a second language. یعنی چی؟ روز رفتیم کار کردیم، 4 صبح رفتیم آکشن، ماشین خریدیم آوردیم، زور خسته شستیم گذاشتیم روشم قیمت زدیم، فردا بتونه یکی بیاد اینو بخره، شب اومدیم رفتیم یه مدرسه ای، یه عده از خودمون پیرتر آقای حسین شهابی دیگران آمدن، یه مش ویتنامی. من یه مدتی یه نفر اسمش حوزه بود، چون بهش میگفتن حسه، من فکر میکردم این اسمش حسینه، منم صداش میزدم حسین، اونم هی میخندید میگو I'm not حسین، بعد میگفتیم اوکی هرچی هستی آمیگو بیا اینجا. در هر صورت شب معلمه برای ماها که کلاس اکابر بودیم، ببین 30 ساله وقتی میری مدرسه و میخوای مثل الف با یاد بگیری، شما کلاس اکابر هستی، کبیر بزرگ رفتی اونجا، این موز رو برمیداشت میگرفت دستش، ادای تلفن رو در میآورد، به ما یاد میداد چجوری تلفن بزنیم. Hello, my name is Sorby. I'm calling about this. فلان بیسار. اون موقع مشکل من نبود که من وقتی زنگ میزنم بگم I'm calling in regard of that فلان. مشکل من این بود که مشکل همون لحظه حل بشه. حالا ببینم اگر یه وقتم نادر آمد و نوشت و اینها صحبت کنی. در اصل از من پرسید کی برنامه شروع میشه؟ گفتم 2 بعد از ظهر و گفت چجوری باهات تماس بگیرم؟ گفتم همین ایمیل رو باز میذارم اگر خواستیم با هم صحبت کنیم. بذار ببینم یه چیزی هم فرستاد. آها stop talking about me. خودت گفتی. اوکی در هر صورت stop talking about اون دوستمون، talk about خودمون، در رابطه با اینکه فامیل و دوستان میان و اینها. ببینید همیشه گفتن دوری و دوستی. اتفاقا همین دوست ارمنی من گفت ای کاش شما تو کالیفرنیا بودی بیشتر با هم گپ میزدیم. گفتم نه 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 نه، همچین آرزوی نداشته باشد، چون اگه میمدیم هفته دوم من ازت ناراضی میشدم، قهر میکردم که چرا اون روز که رفتم منزل این نمیدونم این کارو نکرد اون کارو نکرد، دیگه قهر میکردیم. همین تماسی هم که هر روز داریم دیگه نخواهیم داشت. این هم از ماجرای دوری دوستی. یادتون باشه اگر یه وقت ایران میرید، اگر یه وقت باشون تماس میگیرید، اونها که وضعشون بده خودشون هم دارن آه و ناله میکنن، شماها بهشون بگید بابا الان اگر توی ایران سیل آمده، توی تگزاس هم سیل آمده، شما ببینید این کشور درجه 1 آمریکا چجوری با این مردم رفتار میکنه. مبلو بذارید اگه یک کسی برای من لینک بفرسته عکسای دیروز و امروز و پریروز تگزاس سیل آمده، ببینید چه خبره. ما نمیخوایم بگیم که کشور ایران یا آخوندا فلان، اصلا گور پدر همشون، به من مربوط نیست، من اونجا زندگی نمیکنم، شما اونجا زندگی میکنید، اگه بده برید بریزید تو خیابون، خونه هاشون آتیش بزنید، ساختمون هاشون آتیش بزنید، به من مربوط نیست. من وقتی دیدم بده نمیتونم اونجا تحمل کنم، نگاه کردم دیدم من نمیتونم با اینها در بیفتم، بلند شدم چیکار کردم؟ فرار کردم. خیلی ساده، مهاجرت. برگردیم باز با این دوستمون که درباره مهاجرت نوشته، نه اینی که صحبت کردیم، نه یه دوست دیگه گفتم که نوشته، ببینیم چی نوشته. مهاجرت داستان ترسناکی است، از آن داستان هایی است که فکر میکنم قهرمان هایش باید آدم های بی اندازه شجاعی باشند، آنقدر شجاع که بتوانند دل از همه چیز بکنند، چند کیلو بار ضروری بریزند توی چمدان، برای آخرین بار خانه و کوچه و شهرشان را نگاه کنند و دور شوند. شاید برای چند سال، شاید برای همیشه، مهاجرت از آن دست کارهایی است که انجامش دلم را می‌لرزاند.
مهاجرت بزرگترین تغییر زندگی است. وقتی دوستان و آشنایانی را می‌بینم که بعد از سالها زندگی، بعد از ازدواج، به دنیا آوردن یکی دو تا بچه، بعد از سالها کار کردن در این شرکت و آن سازمان، بعد از چند سال مدرسه رفتن فرزندانشان تصمیم به مهاجرت می‌گیرند، تعجب می‌کنم. تعجبم از تصمیمشان نیست، بلکه از عزمشان هست، از اینکه چطور میتوانند دست به چنین ریسکی بزنند و یک دفعه وارد دنیای دیگر شوند و دوباره شروع کنند به یاد گرفتن چیزهایی که قبلا یک بار آموخته بودند، یاد بگیرند مثل بچه نوپا حرف بزنند و الفبا را حفظ کنند و بنویسند و بخوانند، بتوانند با آدمهایی ارتباط برقرار کنند که شبیه خودشان نیستند. بگردند دنبال شغلی تازه، پولی به دست آورند که تا پیش از این برایشان پول خارجی بود و حالا اعتباری برای گذراندن زندگی. آدمهایی که دیگر سنی ازشان گذشته، چطور میتوانند غمشان را به زبانی دیگر توضیح دهند؟ چطور میتوانند غروبهای یک شنبه را در آپارتمانی کوچک و محقر حاصل فروش خانه پرپنجره در شهر خودشان بگذرانند و فکرشان مثل قاصدکی سبک فرسنگها دورتر نرود و خودشان را به جایی به نام خانه و خاطراتش نرسانند؟ داری اشکمو در میاری و دلتنگی با انگشتهای سرد عرق کردهش گلویشان را فشار ندهد. چقدر اراده می خواهد رفتن، چقدر باید قوی بود برای رد شدن از این پل چوبی. چقدر عجیبند آنهایی که دل از همه چیز می کنند و برای همیشه می روند. همیشه واژه سنگینی است، آنقدر سنگین که گاهی مثل بختکی چاق روی آدم می افتد و نفس کشیدن زیر تن عظیمش غیر ممکن می شود. عجیب است، عجیب است که آدم ها یک دفعه این حجم از دلگندگی را از کجا می آورند؟ بگذارید حرف انگیزه هایشان را به وسط نکشیم. بگذارید این مهاجران قهرمان های شجاع قصه ای باشند که برای جنگیدن با هر چیزی آمادند. قهرمان هایی با بدن های آهنی و نیروهای خارق‌العاده. ممنونم از این دوستمون. بله واقعا همین که شما گفتید البته ناگفته نماند. هرچی که میگذره زمان، مثلا زمانی که من و این دوستم آمدیم، خب احیانا سال قرن بیستم بوده، سالهای 1980 و اینها، میدونم که این دوستم دیرتر از منم حتی آمده اینجا، ولی مهاجرت آسونتر شده. مثلا به نسبت پارسیانی که از دست ظلم و جور از دست اعراب فرار کردن رفتن هندوستان، از دست ماجرای رفع حجاب، دوستان به اشتباه نگید کشف حجاب، افرادی که از ایران، از شیراز، منطقه فارس جنوب فرار کردن رفتن، فرار این حقیقت نیست، مهاجرت کردن رفتن کشورهای عربی. بعدن اونها به ما که میرسن میگن بابا وضع تو که خوبه، امروز سوار شدی، بعد از ظهر رسیدی آلمان. ما مثلا ماها با کشتی و نمیدونم با الاغ و با مال میگفتن رفتیم اونجا. حالا من و شما به اونایی که جدیدتر میان میگیم بابا وضع شما خوبه، شما 30 سال تو ایران نشستی که فیلمای انگلیسی یاد گرفتی، الان زبانت بهتر از کسیه که اینجا دانشگاه رفته. داریم افرادی رو داریم که اینجا دانشگاه رفتن، اینجا درس خوندن، فوق لیسانس گرفتن، دکترا گرفتن، ولی انگلیسیشون به انگلیسی بچه‌هایی که تو ایران هستن نمیرسه. چرا؟ چون انگلیسی بچه ایرانی فیلم‌های روزمره، صحبت‌های روزمره رو دیده و شنیده، ولی انگلیسی این بیچاره داداش خودم دکتر سوربی، این فقط الکتروفیزیک خونده، همش چیزا رو تو این قالب و لهجه شیرازی رو توش نگه داشته. گاهی وقتی هم وقتی میخواد درس بده به شاگرداش، یه دفعه فارسی و شیرازی و چیزو قاطی میکنه، انگلیسی رو قاطی میکنه و همه شاگرداش اینجوری میشن. در اصل ممنونم، خوشحالم که این دوستمون به ما پیوست. ولی به همین زودی پنچر شدی؟ اوکی. I won't stop talking about you. این جورج بوش گفته بود Don't
don't underestimate یه چیزی اینجوری گفته بود که دو تا منفی، حالا منم میگم I don't stop talking about you، یعنی بازم حرف میزنم. نه دیگه حرفی نمیزنیم. بذار ببینیم که این دوستمون مسیج گذاشته از 301، نمیدونم که شماره تلفن 301 برنامه قبلی من با کانون آوا بود، آقای مرداد ساغرچی مهمان برنامه بود، حتما حتما از کانون آوا دیدن کنید، آوا خط فاصله association.com ویدیوهای این دوستان رو ببینید و در تلویزیون مردم هم هر روز بازپخش میشه تا هفته آینده. امروز برنامه آخرین برنامه رادیو کیان ایران رو هم از آقای سرهنگ فرهومند از سوئد دریافت کردیم، درست کردیم، روی یوتیوب گذاشتیم، از امروز هم میذاریم. امشب احیانا برنامه آدین شب رو اجرا میکنن، همایون شجریان هم اونجاست، دیگه چه خواهد شد، و اون رو هم براتون میذاریم برای ویکند. امیدوارم همکاری ما با این دوستان در ماهای آینده هم، چون این ماه آزمایشی بود، بهشون گفتم که شما بیا سرویس ما رو ببین، اگه دوست داشتی بمون، و به نظرم میاد که از سرویس ما راضی هستن و میگن که من به اصطلاح خیلی خوشحالم که با شما آشنا شدم. ناگفته نماند که من اول از طریق آقای تیمسار آریانپور که حدود 4 سال توی رادیو کیان ایران برنامه داشتن با رادیو کیان ایران آشنا شدم، و برای من خیلی جالب بود که یه رادیویی که مدیر و مؤسسش به اصطلاح هوادار و طرفدار پادشاهی هست، به آقایی مثل تیمسار آریانپور که از حکومت پادشاهی وقتی که جوان بوده بریده، به این خاطر که دیده اون کسی که اون بالا میشینه هیچ کس رو قبول نداره، و امروز این دو نفر میتونن با هم صحبت کنن و از هر دوی اینها ممنونم، خوشحالترم که اونها الان برنامه دارن اینجا روزانه 2 ساعت یا 3 ساعت. برنامه های صبحشون 2 ساعت هست، برنامه های بعد از ظهرشون 3 ساعت هست، یه سری برنامه هم دارن شب، اون 5 ساعته. یعنی این آقای فرهومند روزانه 10 ساعت یه رادیوی رو در سوئد داره میچرخونه. واقعا بهش خسته نباشید میگم، چون من یه روز در میون 2 ساعت میخوام اینجا برنامه داشته باشم، بعضی وقتا نمیرسم و اینها باید به اصطلاح خسته نباشید بهشون گفت. ممنونم از دوستم که نوشته دوستان سیستم های بسته پاسخگوی نیازهای امروز جامعه ما نیست، از فرقه ها دوری کنید. آهان، این همون در رابطه با آقای مرداد ساغرچی هست، و این دوستمون که این رو نوشته خودش هم قبلا در سازمان مجاهدین بوده. خب گفتم ساعت 3 بعد از ظهر با آقای پاک نژاد خواهیم بود، و در رابطه با این که مشکل نداشتن درک سیاسی هست، حالا میگم که چی شد آقای آریانپور و دوستان دیگه یه نامه ای رو که آقای مدنی سالها پیش نوشته بوده این رو نوشتن، بعد من دیدم آقای پاک نژاد پاسخ داده که مشکل این هست. من گفتم خب آقای پاک نژاد اگه میخوای شما بیا امروز در این مورد صحبت کن. آقای پاک نژاد مدت هاست که میخواد در تلویزیون مردم صحبت کنه، ولی متاسفانه ببینید آقای پاک نژاد، باید اون وقتا میگفتن دستتون رو بذارید روی زانوی خودتون بلند شید، اگه وایسی منتظر باشی یکی بیاد دستتو بگیره میخوری زمین، دستتو بذار روی زانوهای خودت و بلند شو. اگه میخوای کاری کنی قشنگ نگاه کن ببین به دخلت، به درآمدت، به جیبت، بر اساس دخل و درآمد و جیب و توانایی برنامه بذار. ایشون اینجوری نوشته، اول آقای آریانپور وقتی که این نامه رو فرستاد، نامه‌ای به آیت الله خمینی در تاریخ 19 آذر 1359، یعنی هنوز 2 سال نشده که آقای مدنی روان شاد، من ایشون رو 2 بار یا 3 بار توی ویرجینیا ملاقات کردم، فامیل ایشون رو بعد در برنامه‌ای که بزرگداشت مصدق بود در واشنگتن ملاقات کردم، و واقعا یک خانواده فرهیخته. این کلمه فرهیخته از این ور از کلمه مزدور و جاسوس و اینها رو انقدر همه استفاده میکنن که معنیشو از دست داده، کلمه فرهیخته و استاد رو هم انقدر بیجا استفاده کردن که اون هم معنیشو از دست داده، ولی اینها به معنی کامل یه خانواده فرهیخته هستن، کمک کردن به مردم چه در ایران چه در آمریکا که الان میشه بگی در دنیا.
دکتر احمد مدنی وزیر دفاع جمهوری اسلامی در کمتر از 2 ماه پس از استقرار رژیم جمهوری اسلامی خود را از سمت وزارت دفاع ایران کنار کشیده و طی نامه‌های مکرر به آیت الله روح الله خمینی هشدار داد که در راه خطا پیش می‌روی و کشور را به سراشیبی سقوط هدایت می‌کنی. یک نمونه از این گونه نامه‌های پرمحتوا را که در 35 سال قبل یعنی در 19 آذر ماه 1359 نوشته است جهت یادآوری هموطنان ایران دوست در بلاگ خود درج می‌کنم. جا داره از آقای آریانپور تشکر کنیم که همیشه تونستن با یک تلاش خستگی ناپذیر من و شما را آگاه کنن، درست مثل آقای عقیلی پور. الان آقای آریانپور یک درجه هم جلوتر رفتن، این بلاگ رو گذاشتن، نامه ها و مدارک رو اونجا میذارن، میتونید همه تون برید، به اسم خودشون هست، توی گوگل اگه تایپ کنید میتونید این رو ببینید. این نامه یه مقداری طولانی هست و اگه میخواین بگید براتون بفرستم، اگر با آقای آریانپور در تماسید میتونید از ایشون بگیرید، اگه نه این رو گوگل کنید، نامه با آیت الله خمینی در تاریخ 19 آذر 1359 میاد بیرون. ولی جالب برای من این قسمت جوابی بود که آقای پاک نژاد داد. آقای پاک نژاد نوشته که مشکل اکثریت قریب به اتفاق شخصیت‌های سیاسی نداشتن درک سیاسی و ندانستن درک صحیح از مسئولیت‌ها و وظایف خود به عنوان کنشگر سیاسی بوده و هنوز هم هست، زیرا که اگر این اشخاص شناخت صحیح از اصول و مبانی سیاست و مبارزه و مسئولیت و وظایف خود داشتند، باید می دانستند تأمین منافع ملی اصلی ترین مورد در راستای تحقق داشتن ایرانی آباد و آزاد است و می بایست نسبت به باورهای گروهی و شخصی خود در ارجحیت، ایشون نوشته باشه، فکر کنم ارجحیت درسته، ارجحیت باشه که متاسفانه تاکنون نیست. تأمین منافع ملی همچنان در ارجحیت باور گروهی و شخصی خود نیست. اگر اینان به اصل تأمین منافع ملی واقف بودند، نه با خمینی همراه می شدند که مملکت را به ویرانی و مردم را به بدبختی و فلاکت بیندازد، و اگر هم بر مسند قدرت می آمد نمی توانست تا بدین روز بر مسند قدرت باشد. من این را نمی فهمم، جمله‌ای که نوشتید یعنی چی؟ اگر بر مسند قدرت می آمد نمی توانست تا بدین روز بر مسند قدرت، یعنی اگه اینها نبودن خمینی تنها می اومد بعدن نمیتونست اینقدر دوام بیاره. به هر حال به نظر من اگر نیروهای ملی، مردمی، نیروهایی که به واقع درد ایران و ایرانی را دارند، برای نجات ایران و ایرانی وارد گفتگو یا گفتمان سراسری و ملی نشوند، تاریخ آنان را هیچگاه نخواهد بخشید. تا اینجاش همه میدونیم آقای پاک نژاد چه باید کرد، چگونه شما میخواین اینها بیان و وارد گفتگوی سراسری و ملی بشن. بذارید من ببینم. خب خدا رو شکر اون دوستمون دیگه چیزی ننوشت و بس، من به اصطلاح اسوم میکنم، باورم رو بر این میذارم که شما امروز نمیخوای صحبت کنی. امیدوارم یه روزی بیای مهمون برنامه‌مون باشی، شما هم از مشکلات خودتون بگید، از اونایی که بله به قول ما جوان بودن، بابا مامان پولشون داده و بلیط هواپیما هم گرفته و پانسیون هم چیز کرده، اونها هم بگید چه مشکلاتی داشتن. بله من هیچ وقت نمیتونم خودم رو جای جوان 16 ساله‌ای بذارم که آمده آمریکا، یه دفعه اون عشق و محبت پدر مادر تبدیل شده به حالا عشق و محبت حتی فامیل، فرق میکنه، اونم بگو شاد نداشته باشه، عشق و محبت یه کسی که برای پول پانسیون مثلا مجبور به اینها سرویس بده. شما هم مشکل خودتون رو دارید، ما هم مشکل خودمون رو داریم و هر کسی باید به اصطلاح این انصاف رو داشته باشه که چون شرایطش با دیگری فرق میکنه، فکر نکنه که آقا مثلا این آقا با تنبل بوده نرفته انگلیسی یاد بگیره، ما تازه خوباش بودیم به اینجا رسیدیم. درستان ممنونم. خب عکس باید، عکس اینجا نوشتم، عکس باید داد کمپوزیسیون رو نشون بده. یه عکسی امروز یه دوستی برای من فرستاده بود،
قبلا هم من این عکس رو نشون داده بودم، ولی بذارید اگر میتونم پیداش کنم بهتون نشون بدم و هر کدومتون واقعا حال و انصاف قصه خوردن رو دارید، واقعا باید به حال خودمون، به حال خودتون، به حال کمپوزیسیون یا اپوزیسیون الان افسوس بخورید. این بالاش نوشته که نمیدانم، ولی فکر میکنم که منظورشان رأی است. حالا چی؟ دوستان نگاه کنید، دو تا دختر جوان ایرانی که از این برنامه انتخابات استفاده کردند، یک فضای آزادی گیرشون اومده، تا لچکشون یکم باز، موهاشون یکمی بالاتر فلان، آمدن میخوان رأی بدن. اپوزیسیون احمق و عقب افتاده ما که حتی بلد نیست یه فتوشاپ درست کنه، آمده این بالا رو که چیز دیگه ای نوشته بوده ورداشته سفید کرده، حتی شعور نداشتید که به موازات این کاغذ، اگر این کاغذ رو ببینید، این پلاکارت رو، من اگر اینجوری خط رو میکشم ببینید این زاویه این هست، مثلا 30 درجه با افق، درسته؟ ببینید اگه این خط بیاد اینجا و این بیاد، این زاویه اینجا میشه 30 درجه. حالا هرچی، اصلا این مهم نیست، بالاخره این کجه. اپوزیسیونی که نمیتونه یک نوشته ای رو، یه نوشته دروغین رو این بذاره، شما امیدتون اینه؟ آقا این استقلال آزادی خطش این، اینم زاویهش این، احمق، نادان، بیشعور، اقلا اینو صاف مینوشتی. بعدم تو داری به کی توهین میکنی؟ به این دوتا جوان؟ اینا میخواین بیا فردا برای تو بجنگن؟ باید داد، آمده ایم که بدهیم. خب حالا چی شد؟ با این شما چی به دست آوردین؟ با این مثلا 150 تا از خودت احمقتر پیرمردهای 60 و 65 ساله و 70 ساله که ببخشید از هر سوراخی که تو بدن هست یا یه چیزی بیرون میاد یا یه چیزی باید بچپونه تو بتونه راه بره، اینها رو مثلا برای خودت دعوت کردی که بیان آخوند و بیچاره ها، اقلن یاد بگیرید اینها رو جذب خودتون کنید، جلب خودتون کنید. آقای بهمن بیگ یه چیزی نوشته بود که ببینید ما اینجا نشستیم دوستان، نمیدونید صبح تا شب چه مکافاتایی داریم. ببینم اگه بتونم این نوشته بهمن بیگ رو پیدا کنم که بهتون نشون بدم اینها خودشون رو مبارزین ما میدونن. مبارزین ما اینه که طرف، یادتونه تو ایران وقتا همه میگفتن آقا ما سیاسی نیستیم، چون سیاست مداران ما دوز آدمای فاسد اونها بودن. الانم شما نگاه کنید به هر کی بگی، میگه آقا ولمون که با ما جز اپوزیسیون نیستیم. اپوزیسیون چیه دیگه؟ از کمپوزیسیون هم رفته اون ور اوگوسیون شده، آدم اوقش میگیره. بذارید ببینم میتونم این بهمن بیگ رو پیدا کنم. آقای بهمن بیگ تازگی ها یک کمی باهوش شده، به من جواب نمیده، چون میدونه جواب بده فوری میارمش روی میز، میخوابونمش اینجا و تشریحش میکنم. و اینها هم چون بدنهاشون همه فاسد و کهنه و چیز هست، خیلی مرض دارن، ترجیح میدن روی میز تشریح نیام. ببینید نوشته که من به مقدسات تو توهین میکنم، من به دینی که زن را از بیزه چپ مرد کمتر میداند توهین میکنم، من به دینی که دستور سربریدن مخالفانش را میدهد توهین میکنم. همه رو گفته آمده فلان. آخریش میگه من توهین را از ابراهیمی یاد گرفتم که تبر برداشت و بت‌هایی را که برای مردم مقدس بودن شکست. آقای بهمن بیگ شما یه چیز رو نه خودتون فهمیدید نه اون دکترایی که رئیس شما هستن. ابراهیم تبر رو ورداشت و شد ابراهیم بت شکن. اگه اون هم مثل شماها نشسته بود جلو کامپیوتر هیچ پخی نمیشد. شماها نه تبر دارید نه عرضه تبر ورداشتن، و با این کارتون تنها کاری که میکنید توهین میکنید به اونایی که ممکنه یک سر سوزن به شماها، یک سر سوزن به شماها امیدوار باشن. شما این امید رو هم از بین میبرید. اگر خواستید بیاین در برنامه با هم صحبت کنیم، ضمن اینکه میدونم شما شجاعتش رو ندارید. و اما روز چهارشنبه برنامه داشتیم از آقای پرویز مینویی که خیلی شما، از شما دوستان از دیروز تا حالا گفتید آقا راحت شدیم، هم از صدا، هم از تبلیغ، هم از تصویر و اینها، و ممنونم. این برنامه رو آقای پرویز مینویی مستقیما از تگزاس به اصطلاح
پخش میکنن، ما اینجا رله میکنیم و همزمان به دست شما میرسه. شما میتونید تماس بگیرید چه در برنامه زنده چه در موقعی که برنامه باز پخش میشه. این باز پخش و ریران و نمیدونم تکراری و اینها رو دیگه هر جوری دلتون بخواد، هم شما میدونید من چی میگم، هم فکر کنم میدونید من چی میگم، هم من میدونم شما چی میگم. درباره کوروش و اینها صحبت میکردن و من با آقای مینوی تماس گرفتم، گفتم آقا اولا تا اونجایی که من میدونم مثل که تو تاریخ ما دو تا کوروش بوده و یه نفر بیاد به من بگه این کوروش اول کی بوده، کوروش دوم کی بوده. یه کوروشی بوده که پدر بزرگش اون همون کی بوده، قوم ماد و اینها بوده، بعد حتی بر علیه پدر بزرگ خودش اگر اشتباه نکنم شورش کرده و اینها و پادشاهی رو دست گرفته و بعدم گویا توی 33 تا جنگ مختلف شرکت کرده. 3 تا از این جنگا بعدن عاقل میشه، میفهمه وقتی که میره اونجا آقا نیرو رو مصرف کردی آمدی اینجا بهمن بیگ گوش کن، میگه با ایده های اینا دعوا نکن، از منزلشون از خونهشون از خیابونشون استفاده کن ولی با فکرشون دینشون دعوا نکن، حتی بهشون بگو ببینید من چقدر خوبم، میذارم شما آزاد باشید. آقای بهمن بیگ شما اگه به یه کسی که امروز روز 17 رکعت نماز میخونه بگی من که اومدم ایران میخوام خشتک دو در بیارم آویزونت کنم به درخت، این فکر میکنی منتظر تو میشه که بری ایران یا همین تو خارج هم میخواد سرونیست کنه؟ یا این که بگی آقا من اگه اومدم ایران مثل خمینی و آخوندا کاری به کار مذهب مردم ندارم، آقا شما از وقتی من رسیدم ایران برو روزی 34 تا، برو روزی 51 رکعت بخون به من چه، ولی صدای بلندگو تو 4 صبح روشن نکن که اونی که مریضه فحشت بده، مردم آزاری نکن، می بخور منبر بسوزان مردم آزاری نکن، برو نماز بخون، برو نمیدونم دین مسیحی داشت باش. کدومش آقای بهمن بیگ؟ جواب بدی. شما هم شدید مثل مجاهدا و خیلی خوشحالم شما با نادانید یه مدت دنبال مجاهدا بودی، تازگی میبینم که میگه آقا دیگه امیدی نیست، مجاهدا که اینجوری رهبر شده قائب نمیدونم کبرا دیگه، صغراش گذشت شده کبرا و اونام که یه مش سالمند پیری از شما پیرتر، شما اقلا تو آمریکا هستی با پول سوشال و قرص صبح میخوری تا شب بشه شب میخوری خواب دوباره، اون بدبختا توی لیبرتی معلوم نیست باید باد و خاک و خاک و خل میگفتن. این خاک و خل یعنی چی؟ به یه نفر یه دفعه گفتم، گفت وقتی که ببخشید تپالو و به اصطلاح حتی فضولات انسانی هست یه جایی بعد که خوش میشه بادی که از اون میاد این باد خاک و خل با خودش میاره، اون خل اونه، نمیدونم درسته یا نه. من با آقای مینوی تماس گرفتم، گفتم آقای مینوی شما اینجوری میگید، من شنیدم که کوروش در یک جنگی کشته میشه و پدر و مادر یکی از اونایی که به دست کوروش کشته شده، کوروش رو وقتی به اصطلاح پیدا میکنن و میکشنش و اینها به یک وضع فجیعی سرش رو میبره در یک تشت بزرگ خون میندازه و بهش میگه بیا کوروش خونخوار حالا تا میتونی بخور. بعدن که یک کمی ماجرا خوب میشه و اینها، گویا کوروش رو در میارن و تمیزش میکنن و میفرسنش ایران چون توی ایران کشته نشده. حالا یا درست یا غلط. آقای مینوی خیلی قشنگ میدونه، ایشون خیلی با مزه تعریف میکنه، از اون معلمای خوب بوده، معلومه که نمیذاره کلاس خسته بشه. بعد یه ماجرایی رو گفت، یک وزیری برای یک شاهی کار میکرد، این شاه مثلا بهش گفت که به نظر تو این پرنده چند تا بچه داره؟ گفت من چه میدونم. گفت به نظر تو این درخت چند تا برگ داره؟ گفت قربان من چه میدونم. گفت که خب پس تو چی میدونی؟ چه وزیری هستی؟ من این همه بهت حقوق میدم. گفت ببین حضرت پادشاه، شما برای چیزایی که من میدونم داری به من حقوق میدی، اگه قرار بود برای چیزایی که من نمیدونم به من حقوق بدی که اصلا بودجه مملکتم کافی نبود، یعنی من اینقدر نمیدونم. خیلی قشنگ آقای مینوی این جواب رو من داد، ولی ایشون گفت که خب بد نیست آدم تحقیق کنه. ما وقتی به تاریخ میرسیم
دو سه تا تاریخ نویس، یک گزنفون بوده، یک هرودوت بوده و اینها میخونیم. هر کدام از اینها به یک جایی که میرسه یه اشکالی دارن و اینه آقای مینوی عزیز، باید اینو بخونی، اونم بخونی، اینها رو مثل شونه، ما میگیم شیرازی ها به شانه سر میگیم شونه، چون اینجوری اینا رو بیاری اینجوری کنی تا از این دوتا که داخل هم میشن خطای خالی اونها پر بشه. خب ما دست به دامان کی شدیم؟ آقای صدرالدین، آقای ضیاء صدرالاشرافی. ایشون اصلا محقق و تاریخ رو رفته خونده و برنامه های زیادی هم داره و ایشون وقتی من ازش پرسیدم آقا این ماجرای کوروش چیه، ایشون چگونه مرده و اینها، برای من خیلی قشنگ توضیح دادم. نوشتن که آقای سوربی دوست گرامی، ضمن سپاس از لطفتان، چون دفاع از حقایق جرأت و حقیقت دوستی لازم دارد، بنابراین با وجود گرفتاری ها که همه دارند سعی می کنم به دوستانی که طالب آن هستند دانسته های خود را با مرجع دانستن اشتباه، البته با دلیل و مدرک، منتقل کنم که شما هم مثل تیمسار آریانپور نازنی یکی از آنها هستید. ممنونم اولا از اینکه من رو دوست خودتون میدونید، دوم اینکه من رو به این مقام والای تیمسار آریانپور رسوندید، بسیار متشکرم. بله، حقیقت گفتن دوست عزیز خیلی شهامت میخواد و اگر شما میبینید، شما میتونید با تلویزیون ها تماس بگیرید، ولی هیچ وقت نمیتونید شهامت این که بگید کی هستی، بیان جلو دوربین، بیان پشت میکروفون، بیان اینها، اون شهامتی که شماها ندارید. ولی میبینید آقای عقیلی پور میاد، آقای آریان پور میاد، ضیاء صدرالاشرافی میاد، با همه تهمتایی که بهشون میزنن، با همه توهینایی که میکنن. اصلا برید برنامه آقای ضیاء صدرالاشرافی رو روی یوتیوب نگاه کنید، این بنده خدا هزار بار گفته آقا من جدایی خواه نیستم. اصلا این اشکال داره. باز میگن آقا این نمیدونم ترک جدایی خواه و فلانی بسار، ولی من به شهامت شما آقای صدرالاشرافی، به شجاعت شما، به شهامت و شجاعت آقای سرهنگ عقیلی پور، تیمسار آریان پور هم تبریک میگم و واقعا آدم باید سر تعظیم فرود بیاره که اینها نمیگن آقا گور پدر ملت، این ملت برای ما چه کار کردن، و با وجودی که اون موقعی که حقوق گرفتن انجام خدمت به اصطلاح انجام وظیفه کردن، امروز بدون هیچ حقوقی دارن به من و شما خدمت میکنن. اگر شما هم مثل سیروس ملکوتی هنوز تفاوت واقعیت و حقیقت رو نمیدونید، میشید مثل اینکه تفاوت انجام وظیفه و خدمت رو نمیدونید، برید بپرسید یا زنگ بزنید من براتون بگم. خدمت کردن کسی به شما حقوق نمیده، انجام وظیفه کسی به شما وظیفه محول میکنه، حقوق بهتون میده، شما هم انجام میدید. شما اگه خوب انجام وظیفه کنید خدمت نکردید. اگر از اون وظیفه‌ای که بهتون محول شده بیشتر انجام بدید، از اون قسمت شروع به خدمت میشه. آقای یزدان خدا بندلو گفت ما امر تعریف رو فراموش کردیم، نمیدونیم چه معنی میده. کلمه فرار رو با مهاجرت اشتباه میکنیم، کلمه پناهجو رو با پناهنده اشتباه میکنیم. طرف میگه آقا من پناهنده نیستم، من شهروند آمریکا شدم. آقا شما پناهنده ای هستی که بر اساس پناهندگی امروز شامل شهروند شدن شد. در صورت بمانه، ایشون نوشته که علاوه بر متن جعلی ترجمه به فارسی استوانه کوروش کبیر، آقای شاهین نژاد در نرو، بیا جلو، هی نشینید اونجا خانمتون حالا برنامه تلویزیونی گرفته، شما هی از این منبر به اون منبر دعوت بشید، هی درود بر شما، درود بر شما. ببینید چی میگه این آقا. ایشون میگه من حتی وقتی که داستان رستم و سهراب رو برای بچه هام میگفتم، اون قسمت بدآموزی که پدر پسر رو میکشه من نمیگفتم، داستان رو به یه جور دیگه‌ای، به یه حالت خوش عوض تغییر میدادم. پس هر کسی حق داره داستان رو عوض کنه، ولی تاریخ که واقعیته که نباید عوض بشه، اون باید بمونه. شما حق داری تا
تا یه زمانی برای بچه ها تو اینها نگی، چون میگی این مغزشون رو خراب میکنه و اینها. وقتی که تشخیص دادی دیگه اینها آگاه هستن، اون وقت براشون توضیح میدی. این رو دیدید خیلی ها، پدرشون میمیره، همسرشون میمیره، به بچه ها نمیگن، میگن رفته مسافرت، چون میگن این آماده نیست. ولی ملتی که میگه من به بلوغ سیاسی رسیدم، هنوز گول خودش میزنه، استوانه کوروش رو علکی ترجمه میکنه، نمیدونم تاریخ کوروش رو نمیدونه. الان میدونم آقای چمنارا میگه حالا ما میدونیم اینا دروغه، ولی خب اینا خوبه. آخه چجوری میشه دروغ باشه ولی خوب باشه؟ آقای چمنارا، دوستان دعوت شما رو قبول نکردن، یعنی آقای افشارها به علت گرفتاری اینها الان وقت ندارن و اصلا نوشته بودن که من هیچ چیزی نمیبینم. نوشون ایشون به اصطلاح ماجرا گفت و شنود نی، میخوان به اصطلاح زد و چی میگن زدیت کنن، من حوصله اینها رو ندارم. حالا اگه یه روز تصمیمشون عوض شد حتما با شما برنامه خواهم داشت. در صورت ایشون میگه که ترجمه به فارسی استوار کوروشکوی با شرح مطالب آن به شما میفرستم که 43 سطر است و تقریبا 10 سطر آن هم گم شده است. کسانی که مدعی، بذارید من براتون این نشون بده، کسانی که مدعی حقوق بشره، اجازه بدین اینجا کسانی که مدعی حقوق بشر بودن آن استوانه هستند، از جمله خانم شیرین عبادی در بردن جایزه صلح نوبل مدعی آن شدند، آشکارا ادعای نادرستی می کنند. این مدعیان به قول حافظ توجه ندارند که 3 نوع نوشته تاریخی داشتیم که محتوای آنها با هم فرق اساسی دارند. اول مانیفست های فاتحان از الواح سومری، اکدی یا الکدی، آسوری و بابلی تا مصری و همین استوانه کوروش کبیر تا کتیبه بیستون داریوش و کتیبه های شاپور اول ساسانی که در همگی از زبان اول شخص سخن گفته می شود، من چنان کردم، من چنین کردم، همش منم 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 است. این یک نوعش. دوم احکام دینی، مخاطبش دوم شخص یعنی مؤمنان آن دین است، احکام تورات، قرآن و وندیدها و بله، دزدی نکن، قتل نکن، در مال همسایت چشم نداشته باش، که همان امر و نهی ها، امر معروف و نهی های حرام دینی است. سوم قوانین که مخاطبش همیشه سوم شخص است، ماده اول قانون معروف حمورابی، اگر کسی در دادگاه شهادت دروغ بدهد و باعث مرگ کسی دیگر شود، جزایش مرگ است. در قانون همیشه اگر کسی، یعنی سوم شخص است، نه دوم شخص و طبعا نه اول شخص. چنان که در استوانه کوروش یک مانیفست دینی و سیاسی است، یک کلمه در خطاب به سوم شخص که جنبه حقوقی داشته باشد یافتید، لطفاً نام مرا هم جزء مدعیان حقوق بشر بودن آن استوانه معرفی و ثبت کنید. حقوق بشر محصول تمدن سرمایه‌داری صنعتی است. رئیس عشیره هخامنش از طایفه پازارگاد و رهبر ایلات دهگانه پارس که نمیتواند منادی آن باشد. آخر عقل موجود شریفی است و شرافت هم گوهر نادری شده است. با مهر و دوستی زیاد صدر اشرافی. چون میخوایم بریم به سراغ آقای پاک نژاد، بذارید که من اون عکس رو بهتون نشون بدم که عکس کوروش رو به اصطلاح نشون میده، سر بریده کوروش رو در اون تشت خونین، بذارید پیداش که بکنم برای شما بیارم، چون بعضی از دوستان میگن وقتی این رو اینجوری نشون میدی و بالا و پایین میکنی ما سردرد میگیریم. خب تپه آتش خاک و خل، بله ممنونم این دوست. خب وقتی می‌نویسی مجبورم ازت حرف بزنم، اون وقتا به عنوان ناشناس بودی، امروز صبح تا حالا دیروز تا حالا خوشحالم که حالا اسم داری شناس هستی، کاش به اسم قلابی دادی. برام نوشته که خاک و خل میشه به هزاره اول قبل از میلاد میرسه
که تپه آتش رو میگن یا آسیاب رو، نوشته بخش مرکزی روستای میرده واقع شده و این اثر در تاریخ نه با یکی از آثار ملی ایران به ثبت رسیده است. ولی این شاید چون اسم اونجا هست خاک و خل هست، در صورت اینو پیدا میکنم. خودتون دیگه میدونید یه جایی که باد و طوفان کثیفی میاد که قابلیت نفس کشیدن رو نداره، میگه آقا یک باد و طوفانی شد چنان خاک و خلی رفت و اینها. بله اینجام نوشته که خاک و خل، دروری، دروغ مرو. I think this is how it was made. مرسی، ممنونم. و امروز به این دوستم گفتم آقا اگه هنوزم موتورسیکلت داری بیا بریم موتورسیکلت سواری. گفت نه، یه بار اینجوری شده، منم دیگه موتورسیکلتامو فروختم و گذاشتم کنار. بسیار خوشحالم. میگن اونی که موتورسیکلت سوار میشه آدم احمقیه، اونی که پشت سرش میشینه از اون احمق‌تره. اتفاقا به همین دوستمون اون روز گفتم که شما به من میگید من دیوانه هستم، خب من قبول دارم، ولی من دیوانه هستم که میام میشینم اینجا مجانی وقتم رو تلف میکنم، شما از من دیوانه تری که میای میشینی برنامه منو نگاه میکنی. در صورت قبول کردم. ممنونم از دوست عزیزی که 3:01 شد. این ماجرای کوروش رو براتون میذارم یه بحث برنامه، شاید دوشنبه. شما فکر کردی تلویزیون مردم میاد داستان هزار شب رو برای شما تو یه شب بگه بره؟ نه. چجوری این دوست من 13 ساله، از 2003 من با این کلکل میکنم، شاید از قبلش هم منو میشناخته، چجوری من این رو گیر انداختم با این محبت عشق؟ رابطمونم اون ماجرای I hate you then I love you then I love you then I hate you سلین دیان خوند با کی بود؟ خواننده اپرا. خیلی شعر قشنگی. بله خب ببینیم که آقای پاک نژاد هستند. بله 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 بله. خب ببخشید یک دقیقه دیر شد، ایشون رو داشته باشیم ببینیم که چه میگوین. آقای پاک نژاد سلام به شما و ممنونم که دعوت من رو پذیرفتید. خیلی ممنون. اجازه بدید من تصویر شما رو هم بدم به سیستممون. ما یکی دو بار هم قبلا با شما صحبت کردیم ولی الان مدت ها بود که خبری از شما نداشتم تا این نامه ای که نوشتید و من این نامه رو خوندم و آخرش گفتم همه این چیزایی که شما میگید ما قبول داریم، ولی آقای پاک نژاد چه باید کردش رو کی میتونه به من و شما بگید؟ میتونید در این مورد صحبت کنید؟ میخواین اون نامه رو خودتون بخونید اونجوری که نوشتید؟ چون خودتون بخونید بهتر گویا. من الان نامه رو دلم ندارم. یکم صدای شما ضعیفه، اگر میکروفون یه جایی هست که بفرمایید. عرض کنم که عمرم بهتر شده. الان خیلی بهتر شد. بله. عرض کنم که در ارتباط با ایمیلی بود که برای یک مجموعه از جمله شما اومده بود و در رابطه با دکتر مدنی و نامه‌ای که برای خودروی نوشته بود. اون نامه 3 ماه بعد از خروجش از ایران بوده که برمیگرده به سال 1359. از اونجایی که به هر حال مطلع هستید که من به هر حال فعالیت سیاسی داشتم و دارم و روی مسئله همبستگی ملی فعالیتم متمرکز کردم، برای این مبنا با توجه به شناختی که از کل این مجموعه اپوزیسیون پیدا کردم به این نتیجه رسیدم که این مجموعه به طور کلی به اصول و وظایف خودش نه تنها واقف نیست، بلکه درک درستی هم از منافع ملی نداره. چون اگر منافع ملی درک درست داشت نه با خمینی همراه میشد، نه اینکه اگر اینها برای قدرت اومدن نه ثابت امروز میتونست در قدرت باقی بمونه. برای مبنا به حال نظرمو نسبت به اون نامه اعلام کردم و اینکه برخی ها میخواهند اشخاصی رو بزرگ بکنن، هرچند اینها اشخاص خوبی میتونن باشن، ولی واقعیت اینه که آنچه که مسلمه، یعنی من و دوستانم به نتیجه رسیدیم این بوده که یکی از بزرگترین مشکل اپوزیسیون همین آدمهای خوب و اینا این بوده که به دانش سیاسی و دانش مبارزاتی معاصر رو نداشتن. به این خاطر راهاشون اشتباه بوده و تا حالا هم برخلاف منافع ملی ناخواسته عمل کرده. برای این نکته هستش که من سعی کردم در اون ایمیل به دوستانی که در این ارتباط
بودن به شما ارائه بدم. حالا من در خدمتتون هستم، اگه سوالی هست بفرمایید من پاسخ بدم. ممنونم از شما. من برای دوستان نوشتم، چون یک ایمیل عمومی بود، نوشتم خب اگر ما قبول کنیم که این حرف شما درسته و اینها دانش سیاسی ندارن، باید از خودمون سوال کنیم چرا این افرادی که به اصطلاح شاخص بودن، دارای شغلهای حساسی بودن، چرا اینها دانش سیاسی نداشتن در کشور ایران در قرن بیستم؟ آیا نباید دو پادشاه پهلوی و سیستم اون رو مسئول نادانی سیاسی اینها دانست؟ صد درصد. مشکل اصلی همینه. یعنی شما تا زمانی که مدرسه نباشه، معلم نباشه، فضای آموزشی نباشه، در هیچ زمینه به اصطلاح نمیشه انتظار داشت که جامعه رشد پیدا بکنه و آگاه بشه. به هر حال این یک طرف قضیه است، ولی یک طرف قضیه هم همین بوده که این جریان‌های سیاسی به هر حال در خارج از کشور هم حضور داشتن. موضوعی که ما فرهنگمون اجازه نمیده که اصلا دنبال مطالعه کردن بریم، و چون هممون کارامون به صورت شفاهی هست و مبنای اصولی توی کارامون نیست، ایناست که ما را به صورت این پنج و به این شخصی‌ها انداخته. بنابراین یک ایراد به اساسی به خود حاکمیت‌های گذشته و کنونی هست، یه ایرادم به خود ما هست. من مثلا شما ببینید الان یا هر کدوم حکومت برها بر مسائل قدرت، اکثر اشخاصی هم که در مسائل قدرت اپوزیسیون قرار دارن سالیان سال 20 سال 25 سال بعضیشون 40 سال در خارج از کشور هست. شما میبینید که اینا حتی از این فضا نه فرهنگ دموکراسی رو به صلاح تونستن در خودشون نهادی نرسونن، نه درک درستی رو تونستن از اصول و مبانی سیاست مبارزه پیدا کنن، و کارهایی هم که تالا صورت دادن بیشتر به اساس باورهای گروهی و شخصی خودشون بوده، و این بزرگترین ضعف یک جریان سیاسی و یک کنشگر سیاسی. کنشگر سیاسی یا جریان سیاسی مجموعه یا شخصی است که همیشه پیشگام این جامعه است. یعنی اون دکتری میمونه که مردم باید بهش رجوع بکنن تا دردشون رو به صورت درمان بکنن، ولی وقتی که ما میبینیم که این مجموعه اون دانش لازم و اون صلاحیت لازم رو برای این انجام این کار نداره، طبیعی که مردم بی‌اعتماد بهش میشن و باهاش همراه نمیشن، و اونا هم با وجودی که انسان‌های خوبی میتونن باشن، هر نوع فعالیتی که میکنن در واقع این فعالیت‌ها مسلم ثمر واقع نمیشه و برای مردم قابل حد و قابل اعتماد نیست. بنابراین اگر جریان کسی که فعالیت سیاسی میکنه به اون مسئولیت وظایفی که به صورت داوطلبانه به عهده گرفته واقف نباشه، طبیعی که هیچ گام موفق نخواهد بود و همیشه هم میتونه به اصطلاح زندگیش در واقع به هم بریزه. شما نگاه بکنید دیگه، من نمیبینم این کنشگرهای سیاسی که به واقع با وجودی که میتونن حتی دارای دانش‌های علمی هستن، حتی به اصطلاح مهندس دکتر هستن، اینها با وجود که تو فعالیت سیاسی هستن اون زندگی مرفه رو برای خودشون نتونستن ایجاد بکنن و دائم دنبال این بودن که برای آزادی ایران، برای عدالت جامعه، برای ایجاد امنیت رفاه مردم حرکت بکنن، اما چون تعریف درستی نداشتن، مسئول وظایفشون رو نشناختن و درک درستی از منافع ملی مسئولان ندارن، راهشون همیشه سالا خطا بود. فعلا از نظر من این هست، و این که چیکار میشه کرد، ما در واقع میگم کلمه ما بده این که من با اتفاق دوستانی الان چند سالی هست که سعی میکنیم که بحث گفتمان ملی بر پایه منافع ملی رو در واقع تو جامعه توی اپوزیسیون ببریم و از اونا دعوت بکنیم که برای نجات ایران ایرانی و تامین منافع ملی بیان با هم پای گفتگو گفتمان، و برای اون که بتونن یک راه حل اصولی پیدا بکنن که تامین کننده منافع ملی باشه بیان صحبت بکنن. برای کاری که ما الان انجام میدیم سعی میکنیم در این ارتباط هم به اصطلاح اون اطلاعات مربوط به منافع ملی رو، اون چیزی که داریم رو به اختیار دوستان و این کنشگران بذاریم، و در این ارتباط اگر شما در یوتیوب برید و کلیپ منافع ملی رو بنویسید به فارسی، ملاحظه خواهید کرد که ما در این ارتباط مثلا یک کلیپی رو که تعریف منافع ملی، منافع جامعه و مسئولیت و وظایف کنشگران سیاسی در این مرز در زمان مورد نظر هست رو
که این مشکلات سیاسی و احزاب سیاسی در واقع ارائه دادیم. به هر حال امیدواریم که این کنشگر سیاسی به این کاری که در واقع دست گرفتن کار بسیار مهمی، یعنی من توی یک مقاله دارم به نام اصول فعالیت سیاسی چی، در اونجا آوردم یک دکتر ممکنه طی 30 سال دچار چند تا اشتباه بشه، حالا از لحاظ بیمسئولیت هرچی کرد و موجب مرگ چند بیمار بشه، ولی یک کنشگر سیاسی، یک اندیشمند سیاسی، حالا تئوریسین سیاسی، حالا اسمش هر چی بذاریم، میتونه با اشتباه و خطای خودش یک جامعه که سرده یک دنیا رو به نابودی بکشه. بنابراین کسایی که در عرصه سیاست فعالیت میکنن اگر به این اهمیت کارشون واقف نباشن، همون کار شد که کار شده. و امیدوارم که این اپوزیسیون، اون بخشی که به واقع دلگیری ایران و ایرانی داره، به خودش بیاد، به این امر واقف بشه و فعالیتش رو روی مسائل اصولی که کمک میکنه به سعادت و خوشبختی مردم در واقع تنظیم کنه و دنبال کنه. بسیار ممنونم. خب امیدوار بودن که همه ما امیدواریم، این دوستانم که شما فکر میکنید کارهای اشتباه کردن، اگرچه ممکنه اشتباه کرده باشن، ولی امید و آرزو داشتن. و ما دیدیم در زمانهای مختلف افرادی هستن، حالا نمیخوایم بگیم کان آرتیست، که میتونن مردم رو فریب بدن، میتونن حتی فرهیختگان، حتی سیاستمدارا، حتی اونها رو فریب بدن. حالا خود شما، من فکر میکنم که به اصطلاح وقتی انقلاب شده شما سنی نداشتید به اون صورت که مسئول چیزی باشید و اینها، شما چی فکر میکردید اون موقع که این انقلاب شروع شد، یا به چه کسی اون موقع باور داشتید که اون رو امروز زیر سوال ببرید؟ چون دیدم شما خانم چیز رو هم، این خانم کیه، مسیح علی نژاد رو هم خیلی قشنگ نوشتید، اونو نوشتید ایشون خودش رو محق میدونه که از همه سوال کنه، ولی هیچ که حق نداره از ایشون سوال کنه تو چجوری میتونی تماس بگیری و اینها. شما اون کسی رو که به اصطلاح رهبرتون بوده یا باورش داشتید کی بوده و هیچ وقت ازش سوال کردید چرا من که به دنبال آمدم من رو انداختی توی این دردسر، یا بعد به خاطر اینکه به این نتیجه رسیدید که این نمیفهمه شما رفتید با این گروهتون، الانم میگید ما، چه کردید؟ چرا وقتتون رو با اونایی که باور دارید سنی ازشون گذشته و دیگه حاضر نیستن حرف دیگران رو گوش کنن تلف میکنید و خودتون و با این سازمانتون نمیان به اصطلاح نیرو بگیرید؟ اینجا میگیم ریکروت کردن یا جذب نیرو، جلب نیرو. چرا این کار رو انجام ندادید؟ اگر دادید به چه صورتی بود؟ هستیدم در طور با مقالهی که فهمیدید در راستی با خانم مسیح علی نژاد بریسندش من نبودم، در واقع من به اشتراک گذاشته بودم و اون مطلبی هم که اطلاع خوردم اون زیر بخشی از خود اون مقاله بود که در واقع برای من اهمیت داشت و در اونجا اضافه کردم، یعنی تأکیدی داشتم توش. در رابطه با فعالیت های من در قبل از مثلا این فاجعه سال 57 من فعالیتی نداشتم. من اتفاقا از دوران نوجوانی علیه آخوند بودم و کلاً اصلا دیدگاه مذهبی هم نداشتم و الان هم ندارم و همراهی هم با اینا نداشتم، ولی فعالیت سیاسی از سال 59 در مخالفت با رژیم به دلیلی که مذهبی نبودم و جوانی هم بودم، آگاهی های لازم هم نداشتم، هوادار سازمان چیزهای فدایی اقلیت شدم و برای 3-4-5 سالی در واقع از این جریان هواداری میکردم، این کاری هم من دستم انجام برمیمت انجام میدادم، ولی وقتی که آگاهی هم به صلاح افزایش پیدا کرد از این خط کناری گرفتم و تفکر ملی رو دنبال میکنم. به معنی نیستش که مصدقی هستم، نه، به این باور هستم که ما ایرانیان یک خانواده بزرگی هستیم و این خانواده بزرگ احتیاج به این داره که به طرف سعادت و خوشبختی بره و یک ایران آباد و آزاد داشته باشیم و من الان حدود 15 سال در این راست سعی میکنم که همبستگی ملی رو ترویج و در راستش قدم بردارم. خودی هم که الان عرض کردم و این همین ارتباطی که ایجاد همبستگی ملی صورت بگیره و تنها توانی که
دارید، امکاناتی که دارید همینه. یعنی شما برای انجام هر کاری اگه امکانات نداشته باشید، بهترین تر و بهترین ایده ها هم داشته باشید، وقتی امکانات وجود نداشته باشه عملا نمیتونید اونو به صدا پیش ببرید، باید بذارید که بایگانی. و ما دائم دنبال این هستیم که با جلب نظر کنشگران دیگر این امکانات رو به صدا فراهم کنیم تا این اتفاق بیفته. اگر این امکانات دور نشه در واقع راهی اون کاری هم نمیشه. من اگر اجازه داشت باشم ازتون انتقاد کنم، این انتقاد هست که شما فکر نمی کنید که راهی که رفتید اشکال داشته که دیگران نیومدن، نه اینکه چون اگر رفتیم یه کاری کردیم نشد اون رو باید بذاریم یه کناری. شاید باید روشتون رو عوض کنید، شاید روشی که جذب نیرو و جلب نیرو میکنه کار درستی نبوده، شاید وقتتون و انرژیتون رو گذاشتید بیشتر با اونایی که مخالفید به جایی که با موافقا یکی بشید. از کردم در رابطه با روش کاری، خب ممکنه اشتباه باشه، من نمیخوام بگم که، ولی تا حالا کسی در این ارتباط به صورت اصولی ایراد نگرفته. ما بر اساس این توانمون اون امکانات رو نگاه برمیداریم. طبیعتا اگر این امکانات بود 100% اون کاری که شما میفرمایید انجام میدادید، ولی خب یک طرف قضیه است. ولی اینو تنها این نیست، چون که رسانه هایی که سراسری هستن برگ برنده هم در اختیار دارن، افراد که به واقع افراد بی‌صلاحیت هستن سعی میکنن خورد مردم بدن و جنبش رو به انحراف بکشونن. به هر حال در این عرصه به واقع عمل کردن، رقابت کردن با آنهایی که امکانات خوبی دارن و دائم سعی میکنن به طرق مختلف به این مردم بخورونن، در واقع ما خیلی زدن اولی ما راه همون اون چیزی که ما به این نتیجه رسیدیم با توجه به توان امکاناتمون اینه که افراد مثل خودمون رو پیدا بکنیم و این توان امکانات رو افزایش بدیم تا اون چیزی که اتفاق لازم هست بیفته که شما میفرمایید رو در واقع انجام بدیم. کار مرحله ای، ولی خب متاسفانه هرچی تلاش میکنیم به جایی نمیرسیم. ولی خب همیشه امیدواریم، به قول شما من فکر کنم شما گفتید با امید زندگی داریم که این قضیه اتفاق بیفته. خوشبختانه بعد از این همه سال آن چیزی که به هر حال میگفتیم امروز از زبان خیلی ها میشنویم و این جای خوشحالی هست. به هر حال توی این عرصه سیاست به واقع بعد از این همه سال همین که اون موضوعات که مد نظرمون بوده امروز مورد بحث اپوزیسیون قرار میگیره که منظور منافع ملی هست، این به نظر من خودش تلاش ما بی نتیجه نبود. حالا اگر این اتفاق و این کار ما انجام نمیدادیم، اونایی که طی 110 سال به این ور میگم حالا به طور صورت گرفته انجام ندادن، خب طبیعی که باز هم این کسی نمیتونست درک درستی از منافع ملی داشته باشه و اونو بدونه که اون تلاشی که میکنه باید در راستای تامین منافع ملی باشه. ولی خوشبختانه امروز این بحث عمده شده و از زبان در مختلف از زبان اشخاص مختلف و میشنویم و در مقالات میبینیم که منافع ملی رو امروز روش تاکید میشه و این جای امیدواری برای ما هست که در واقع خوشحال هستیم که امروز این بحث در بینان نیروهای سیاسی داره عمده میشه. تلاش ما این بوده، ولی خب به هر حال شاید اشتباهی داشتیم که حتما هم داشتیم، ولی برها عرض میکنم نکته اصلی روی امکانات. اگه امکانات نباشه هیچ حرکتی نمیتونه. بسیار ممنون. من فیسبوک شما رو نشون دادم به دوستان، با فارسی هم اگه بنویسن ناصر پاک نژاد یا با انگلیسی میاد، الان هم دارم باز نشون میدم و دوستان مستقیما با خود شما میتونن تماس بگیرن. اگر هم شما یا دوستان مایل بودید توی تلویزیون مردم بیشتر این برنامه ها رو عنوان کنید، من در خدمتتون هستم. مرسی که با ما بودید و امیدوارم که به هدفاتون برسید. یه نکته ای رو شما خیلی قشنگ گفتید، با توجه به امکانات. خیلی از دوستان بدون اینکه امکاناتی داشته باشن میان با امیدهای بزرگ و واهی و اولین کسی که به اصطلاح دل سرد میشه خودشون هستن و اطرافیانشون. این کار رو نکنن. به نظر میرسه که شما این کار رو انجام ندادید. من از این بابت از شما ممنونم. مرسی.
ممنونم از شما که منو دعوت کردید در خدمتتون باشم. فقط یه نکته رو اشاره کنم، خاص یک موضوع، چگونگی رسیدن به اون خاص یک موضوع دیگر. ما نیروهای سیاسی اساسا بر مبنای خاصمون حرکت کردیم و اون که چگونه میتونیم به اون خاصمون برسیم و برنامه نداشتیم و تا حالا نداریم. امیدواریم که در آینده این برنامه رو در واقع داشته باشیم. خواهش میکنم، اوقات خوبی داشته باشید. مرسی. خب دوستان عزیز، با آقای ناصر پاک نژاد بودیم. با ایشون میتونید از طریق فیسبوکشون تماس بگیرید و واقعا فیسبوک دنیای شده. خیلی خوشحالم چون این نامه از طرف تیمسار آریانپور آمده بود و دوستانشون و آقای پاک نژاد هم اونجا به قول آمریکایی‌ها ریسپاند کرده بودن یا پاسخ داده بودن. آقای آریانپور نوشتن که اگر امکان داره ایشون هم بیان نظرشون رو بگن، مخصوصا درباره این پرسشی که من کردم که چه باید کرد. آقای آریانپور اگر صدای من رو میشنوید لطفا تماس بگیرید تا ببینیم چه باید کرد. و آقای پاک نژاد، بهتون گفتم الان سال هاست که در به اصطلاح این جنبشی که هستن با دوستانشون تلاش میکنن اینها، ولی خیلی قشنگ امروز گفتن که ما تلاش کردیم ولی به جایی نرسیدیم. شاید راهمون اشتباهه، شاید استفاده ابزاری از وسایلی که داریم رو بلد نیستیم، درست انجام نمیدیم. و به نظر من این رو با دوستانشون باید در میون بذارن، توی جلسه بشینید. این میزگرد چیز خیلی خوبیه، قشنگ همه دور هم، همه هم دیگر رو میبینن و بگید چه باید کرد. ما امروز 20 نفریم، میخوایم از نقطه A بریم به نقطه B. یه نفر میگه آقا اولین کاری که میکنیم باید ببینیم که ماشین داریم، دوچرخه داریم، اتوبوس داریم. چون شما یه جایی رو، من از اینجا اگه بخوام برم مثلا منزل پسرم، اگه با دوچرخه بخوام برم باید از یه راه دیگه برم. اصلا اگر با دوچرخه من برم توی هایوی یا شاهراه، پلیس منو میگیره. باورتون میشه؟ میگم بابا این وسیله مال منه، من مالیات دارم میدم، میخوام برم اونجا. میگه ببین مالیات میدی ولی تو حق نداری بیای اینجا، تو از این وسیله داری استفاده غلط میکنی، هم خودت رو به خطر میندازی هم مردم رو. میشی فولادمند، میشی حقا که با دوچرخه توی هایوی میخواستن برن. برید ببینید این فیلم های فولادوند بیچاره رو، آدم گریهش میگیره که آقا. با یه نفر صحبت میکردم هفته پیش، حالا اگه یه روزی خودش حاضر شد بگه میگم بیاد. گفت صبح وقتی من شروع کردم برنامه های تلویزیون اینها، یه دفعه یابو ورم داشت. ما شیرازی ها میگیم دو ورمون داشت، حالا نمیدونم شما چی. میگه یابو ورم داشت و میخواستم بیام چیز کنم، به اصطلاح اعلام کنم که من رئیس جمهورم یا فلان. گفتم خب تازه میشدی مثل این بیچاره سعید شمیرانی که حالا آمده میگه من رهبرم و فلان. ببینید تلویزیون هم انداختنش بیرون. در هر صورت اینم از این ماجرا. من منتظر آقای آریانپور هستم. اگر آقای آریانپور صدای منو میشنوید لطف کنید تماس بگیرید، یا ای کاش شما شمارتون رو فرستاده بودید من تماس میگرفتم، یا اگه به من گفته بودید با اسکایپ میاین من اسکایپ رو خاموش نمیکردم. در صورت من تلفن رو باز کردم، صدای شما بیاد تا ببینید. دوستان دیروز یکی از دوستان برای من یک کتابی رو که به فارسی هست و روی اینترنت هست فرستاد، تاریخ تمدن ویلدرانت، 7519 صفحه هست. میدونم که یکیشو باید برای دوستم پتریک بفرستم که حتما، چون این کتاب میخونه، برای من 40 نسخه کتاب چیز فرستاد، جلد کتاب فرستاد، واقعا از ممنونم. این رو داشته باشید، تاریخ تمدن. اگر کسانی هستن که این رو میخوان، ما قبلا گفتیم بابا هر کی میخواد بگه، براش که فرستادیم $5 $10 خودش کمک کنه به تلویزیون مردم. اصلا این حالت خودمون وجدانن ببینیم بابا این طرف وقت گذاشته این رو، درست این مجانیه ولی برای من آورده، پول این وقتش رو بدم در ماه نیست، در ماه نه در ماه نیست. چون نیست شدیم یک ملت مفتخور و از مفتخوری به جایی نمیرسیم. من این دوستانی که فعالیت سیاسی میکنن، میگه آقا من الان یه دونه از ایران دارم، میگه من اینجوری اینجوری، میگم آقا اینجا باید پول بدی، یه دفعه مهمون من، ولی بعدش باید پول بدی.
بعد میگه آقا من فعالیت سیاسی میکنم. میگم ببین اگه خمینی و دوستانش هم میگفتن ما فعالیت سیاسی میکنیم پول نمیدادن، هنوز در عراق و فرانسه مثل شما داشتن دنبال چی مجانی میگشتن، پول دادن، خرج کردن، به هدفشون رسیدن. حالا دیگران اشتباه کردن یا ندانسته به اینها پیوستن که دو تا موضوع مختلفه، اون رو من به قضاوت شما میذارم. و اما تاریخ تمدن ویلدراند و 7519 صفحه است، حدود 40 خورده مگابایت که باید از طریق یه لینک براتون بفرستم، با ایمیل نمیشه، ایمیل هاتمیل که خیلی کوفتیه، از 10 تا بالاتر نمیره، گوگل که بهترینه تا 25 تا میره. البته فکر کنم با گوگل درایو میشه بفرستم، بذارم توی گوگل درایو یا دراپ باکس لینکش رو براتون بفرستم. تاریخ تمدن اگرم کتابشو دارید برای شما فده ها و خوب. و اما صحبتایی که میشه در حزب رستاخیز و اینها درباره اونها، گهگاه دیدم من باز آقای مینویی میگه بابا حزب رستاخیزم که گفت اگه نمیاین عضو بشین بیاین پاسپورتتون رو بگیرید برید، کی کجا رفت پاسپورت بگیره بره؟ بیا آقای مینویی عزیزم، بیا این روزنامه زمان شاه شنبه 9 فروردین 1354 29 مارس 1975، دوستان نمیخواد تو تاریخ بگردید چرا شاه سرنگون شد. شاه با دست خودش وقتی که ایرانی رو که تازه چند حزبی شده بود، اونم تازه حزبایی که زیر دست خودش بودن، رئیس یکیش وزیر دربار بود، رئیس یکیش نخست وزیر بود، رئیس یکیش نمیدونم فلان بود، مردم داشتن فضای باز سیاسی رو عادت میکردن تا ازش استفاده کنن، تا یاد بگیریم از تو مدرسه خودمون رئیس جمهور پرزیدنتمون رو، مبصرمون رو انتخاب کنیم، از توی شهر خودمون شهردارمون رو، از توی استان خودمون استاندار. نمیدونم یه دفعه این آخه شاه ما خوابنما هم میشد، میدونید که حضرت عباس رو در خواب دیده، نمیدونم حضرت علی رو در خواب دیده، نمیدونم چه کسی آمد به خوابش، یه دفعه آمد حزب رستاخیز تک حزبی رو که خودش چند ماه قبلش گفته بود حزب تک مملکت های تک حزبی مملکت های بدی هستن، این رو شروع کرد. و ببینید به دنبال خودداری از عضویت در حزب رستاخیز ملی، گذرنامه یک کمونیست برای خروج از ایران صادر شد. میدونم حتما الان دوستان طرفدار پادشاهی میگن ببین آقا نکشتش که، ولی پاسپورتش رو داد که بره. آقا خانم ببخشید، غلط کرد اون شاه، غلط کرد اون حکومت که به کسی بگه بیا پاسپورتتو بگیر برو. مگه مملکت مال عمش بوده؟ مگه مملکت مال باباش بوده؟ امروز هم اگر آخوندا همچین حرفی رو بزنن، اینها هم غلط میکنن که به کسی بگن بیا اگه نمیخوای جزء حزب الله باشی پاسپورتت رو بگیر و برو. مهاجرت به خاطر کمونیست پرویز محمود راست هنگام دریافت گذرنامه خود برای خروج از ایران دیده می شود. این دوستانی که هی میگن آقا این حزب رستاخیزم مثل مهریه‌ای بود که زنا و مردا توافق میکنن، ولی کی گرفته کی داده، برید در دادگاه ها ببینید که چجوری پدر همدیگر رو پیش چشمشون میارن، که حتی در آمریکا مهریه اینجا میشه داوری، نمیدونم اسپلش هم نمیدونم چجوری، در حتی اینجا یقه رو میگیرن و قانون آمریکا هم یه جورایی باهاشون هست. این بوده. خب و اما صدقه رم یه عکسی بهتون نشون بدم، این صندوق هایی که گذاشتن تو ایران به عنوان صندوق صدقه و اینها، میگه که یه جایی نوشته صدقه بدهید تا از 70 تا بلا محفوظ باشید. این رو دوستمون آقای مانتی فاطمی گذاشته بود، من نوشتم خب حتما سیل. و ببینید این عکس مال روزنامه مهره، مال ایران، مهر نیوز ایجنسی، عکس از مسعود محمدی. اتفاقا خیلی این عکسای مسعود محمدی رو میبینم و آقا یه جوری اینو بنویس که مردم ببینن کردیت بهت بدن. حالا ما هم همینجور ناخواسته دیدیم و ما دوست داریم هر کسی یه کاری میکنه زحمت میکشه بهش کردیت بده. در صورت دوستان ببینید این صندوقای چیز سی آمده و تا کجا گرفتتش. این صندوق که نمیتونه خودش رو از
به اصطلاح سیل و این چیزا محفوظ بداره، چجوری مردم رو میخواد از 70 بلا و چیز دور کنه. من آقای آریانپور، بذارید ببینم که بله تماس با شما. آها خیلی خوب خیلی خوب، من الان با شما تماس میگیرم. ایشون چون در همین منطقه هستن پس شماره و ایریا کدومونم یکیه. خیلی ممنون، خوشم میاد آقای آریانپور خیلی ریسپانسیو هستن، یعنی فوری جواب میدن و یکی از اونایی هستن که سالها پیش کامپیوتر اینها رو یاد گرفتن و هر روز به یادگیری و به بیشتر یاد گرفتن خودشون ادامه میدن. آقای آریانپور سلام به شما، ممنونم که تماس گرفتید، گوشی و میکروفون در اختیار شماست، بفرمایید. سلام از من، با تشکر از لطف همیشگی شما. آها صدای چی رو باید خاموش کنی؟ ببخشید اینو. بله بله هیچ اشکالی میخوام من بگوشم. بله صحبت جناب علی رو امروز کاملا شنیدم، صحبتتون رو با آقای پاک نژاد ببخشید تمام و کمال شنیدم، هرچند صداشون زیاد مفهوم نبود، ناجور بود، میکروفونشون جالب نبود. این چیزیه که ما همیشه متاسفانه نقص داریم و بعد از 37 سال نتونستیم این یکی مشکل میکروفون و یا صدا رو حل بکنیم. در مورد صحبتهایی کردن، من با صحبتهاشون موافقم، من به ایشون احترام میذارم، همیشه ایمیلای بسیار خوب از ایشون دریافت میکنم، مفیده و نشون میده که ایشون یک فرد وطن پرست و علاقه من به ایرانن که هدفشون اینه هرچه ممکنه کمک کنن و از امروز ما رو بهتر بکنن. در مورد اینکه میخوان یک گروهی رو تشکیل بدن که یک همبستگی به وجود بیاد، من مخالفتی به اون ندارم، ولی میتونم ذکر کنم 37 سال ما این کار رو کردیم به جایی نرسیدیم. تازه ما همبستگی رو بین کی به وجود میاریم؟ یه عده مهاجر یا فراری یا تابوتی که روز روزش اکثر ما به درد نخور بودیم، به فکر وطن نبودیم. هدف باید این باشه ما در ایران این همبستگی رو به وجود بیاریم و راه حل‌های نشون بدیم. مهمترین اینه که ما باید بفهمیم چرا وضع ایران ما به این روز افتاده و قرن هاست که به این طریقه. من در این مورد بررسی‌های زیادی کردم، خیلی مطالعه کردم و به این نتیجه رسیدم علت همه این بدبختی ها از ناآگاهی و بی اطلاعی فرد ما این اتفاقات ناگوار و ناجور رخ داده. در این مورد شرم میدم، ما هیچ وقت نمی دانستیم که اختیارات و وظایف پادشاه ایران چیه، چه مسئولیت هایی به عهده دارن، چه اختیاراتی دارن و چه کارهایی رو میتونن انجام بدن. میام پایین تر به نخست وزیر، هیچ وقت من نفهمیدم با وجود اینکه مشاغل بالایی داشتم که حدود اختیارات آقای نخست وزیر چیه، چه کارهایی میتونه بکنه، چه کارهایی نمیتونه بکنه. یه ذره میرم پایین تر، وزرای ما به همین طریق هیچ یک شرح وظایف نداشتن. شرح وظایف ممکنه توی کشوی میزشون بود، ولی شرح وظایفی که به اطلاع عموم مردم رسیده باشه، مردم بدونن این آقای وزیر یا این آقای نخست وزیر یا شاهنشاه عظیم الشان ما چه وظایفی به عهده داره،
چه مسئولیت هایی داره، چه اختیاراتی داره. میرم پایین تر، میام به کارمندان دولتیمون، چه نظامی، چه پلیس، چه ژاندارمری و چه سیویل. هیچ یک از اونها شرح وظایف نداشتند، حدود اختیاراتشون برای مردم مشخص نبود. اگر مردم ندونن این آقای وزیر یا آقای شاه یا آقای نخست وزیر یا سرکار پاسبان چه وظایفی به عهده داره، بنابراین نمیتونن در مقابل او ایستادگی کنن وقتی خلاف وظایفش کاری را انجام میده، وقتی دستوری صادر میکنه که جزء وظایفش نیست، جزء مسئولیتاش نیست و چنین حق و حقوق نداره. میرم پایین تر، میرسم به ملت ایران. هر یک از ما بایستی میدونستیم که به عنوان یک شهروند حق و حقوق ما در جامعه ایران چیه. به عنوان شهروند من بایستی میدونستم که از چه مزایایی برخوردارم و چه چیزهایی رو نمیتونم از دولت، ملت یا سازمانهای مختلف انتظار داشته باشم. وقتی من ندونم حق و حقوقم چیه، چگونه میخوام از حق و حقوقم دفاع کنم؟ در نتیجه به راه ناراست میرم، به راه نادرست میرم. یعنی سعی میکنم وقتی میرم خدمت فلان کارمند در شهرداری میخوام تلفن بگیرم، فکر میکنم این حضرت والا بالاترین مقامه، مثل یک نوکر جلوش میستم، حالت تعظیم به خود میگیرم، استدعا میکنم که تو به من تلفن بده، در صورتی که این وظیفه‌شه که به من تلفن بده. او هیچ حقی نداره از من انتظار عبودیت و نوکری داشته باشه یا من رشوه به ایشون بدم. تا هنگامی که ما فرد فرد ملت ایران ندونن حق و حقوقشون چیه و شرح وظایف از پایین تا بالای کارمندان دولت، چه ارتشی، چه سیویل و غیره، تعیین نشه و به مردم اطلاع داده نشه که شهردار وظیفش اینه، این کارا رو باید برای شهر بکنه، تمیز بکنه، جارو بکنه، آب بده، درختار رو رستگی کنه، خطکشی بکنه، فلان بکنه. وقتی من نمیدونم، من میرم منت میکشم. کشوری که با منت میخواد به جایی برسه هیچ وقت به مسیر حقیقیش نمیرسه. امیدوارم در حد کافی توضیح داده باشم. اگر اطلاعات بیشتری میخواید با کمال میل من حاضرم همه اینها رو به صورت نوشته تقدیم کنم. و این کاریست که ما بایستی ماها بلکه سالها فرد فردمون به کمک یکدیگر انجام بدیم و به ملت ایران آگاهی بدیم. مهم نیست چه رژیمی در رأس باشه، هر رژیمی در رأس باشه به هر حال یک محدوده داره. اگر اون محدوده برای ملت مشخص نباشه، میتونن هر کار خلافی که میخوان بر سرمون بیارن و ما جرأت مخالفت باشون نخواهیم داشت. بسیار ممنونم از شما. لطف کنید این وبلاگتون رو هم اعلام کنید که دوستان بدونن. گفتم به اسم خودتون توی گوگل تایپ کنن پیدا میکنن، ولی شما هم یه بار دیگه لطف کنید بگید. وبلاگ من در گوگل زیر نام هوشنگ HOUSHANG به دنبالش آریانپور ARYANPOUR خط تیره writings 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 یعنی نوشته، یعنی نوشته های هوشنگ آریانپور.
برید در خیلی موارد برمیخورید، مخصوصا من تکیم و روی مقالاتی از نوع مشکل ما ایرانی ها چیست و ما ایرانی ها به چه دلیلی عقب افتاده شده ایم و در این مورد تعدادی نوشته در اونجا گذاشتم. ممکنه به بعضی ها بر بخوره، چرا من سعی میکنم نقاط ضعفمونو اعلام کنم. برای رفع مشکلات شما باید بدونید ضعفتون چیه، بنابراین کمک کنید اینا رو تکمیل کنیم، ملت ایران رو آگاه کنیم. این وظیفه ایه که فرد ما میتونیم بدیم. وقتی ما این کار رو کردیم میتونیم نسبت به همبستگی و همگامی از ملت انتظاراتی داشته باشیم. بسیار ممنونم، خوشحال شدم که لطف کردید و تماس گرفتید. امیدوارم که به این کارتون که آگاهی دادن هست ادامه بدید و ما هم بتونیم از وجود افرادی مثل شما استفاده کنیم. متشکرم از لطف همیشگی شما. روز همگی بخیر. متشکرم، با امید دیدارتون. خب دوستان عزیز، با آقای آریانپور بودیم. وبسایت ایشون رو هم بهتون نشون دادم، میبینید که مثلا یکی از مقاله ها این هست: بررسی علل عقب ماندگی ایران و راه فرار از مدار آن. ایشون دو تا نکته خیلی جالب رو گفتن، یکی این که شرح وظایف، اینجا بهش میگن جاب دیودی. شما وقتی میری یه جا استخدام میشی، یه کاغذی، یه دفتری، چیزی بهت میدن، میگن کار شما این هست و آخرش یه جمله نوشتن و کارهای دیگه‌ای که شما خودت میبینی اگه انجام بدی کمک میکنه به این اهداف. این از دوم، یه چیزی اینجا هست به نام بیل آف رایت، حق و حقوق. خیلی قشنگ گفت آقای آریانپور، آقا حق منه که اگر بیام اینجا پول بدم تو نوبت وایسم تلفن بگیرم، دیگه چرا شما چطور باز میکنی پول چایی برای بچه ها؟ چرا وقتی که داداش من تو ایران، خدایا چند سال پیش، 50 سال پیش من مثلا 10 ساله بودم، اون نه 40 و 45 سال پیش وقتی میخواد استخدام بشه تو شرکت نفت پتروشیمی، وقتی که میگه این حقوق کمه، چرا بهش میگن حقوقش کمه ولی درآمدش خوبه؟ چرا؟ یکی از شماها که باور دارید اون کشور گل و بلبل بوده بیان بگید. خشت اول چون نهد معمار کج، تا ثریا میرود دیوار کج. ممنونم از هر دوی این دوستان و برنامه ها بارها گفتم با وجود این دوستان به اصطلاح قوام پیدا میکنه. این کلمه قوام وقتی هم میخواستن یه چیزی رو بپزن همیشه که میزدن میگفت هنوز قوام نیومده. و ما یه پسر خاله‌ای داشتیم اسمش قوام بود، صداش میزدیم میگفتیم قوام بیا اینجا، ما مردیم از گشنگی، بلکه تو که بیای به ما خوراک بدن. اینم از قوام، یادش بخیر، امیدوارم که زنده و سالم باشه. برج‌های 20 طبقه در کوچه‌های 6 متری، این رو جدیداً توی ایران دارن خیلی سر و صدا میکنن که چرا اینجوریه. و یک بار دیگه خدمتتون میگم که تاریخ تمدن به اصطلاح نویسندش ویلدوران، 7520 صفحه به فارسی. شاید این رو باید اول میگفتم بهتون، اجازه بدید من بهتون اصلا نشون بدم. هر کسی میخواد یک ایمیل ساده ارسال کنه، ما برای شما این رو میفرستیم. شما اگر دوست داشتید، لطف داشتید، یک به اصطلاح حمایتی از تلویزیون مردم انجام بدید و نداشتیدم مهمون ما باشید، همون جوری که تا حالا همه مهمان بودند و هیچ کس اینجا نمیخواد صابخونه باشه، هیچ کس نمیخواد شریک باشه. و این هم از این ماجرا. بله، تاریخ تمدن ویلدوران، مشرق زمین، گاهواره تمدن، این به اصطلاح چپترهای مختلفش رو می‌نویسه، فصل میگیم نه تو ایرانی. 1. مشرق زمین گاهواره تمدن، 2. یونان باستان، 3. قیصر و مسیح، 4. عصر ایمان، 5. رنسانس، 6. اصلاح دینی، 7. آغاز
عصر خرد، 8 عصر لویی 14، 9 عصر ولتر، 10 روسو و انقلاب و 11 عصر ناپلئون. اجازه بدید بهتون اینجا رو نشون بدم. 7519 صفحه است و من شروع کردم یه قسمتایش رو میخونم، البته کلک میزنم، میپرم این ور اونور که زودتر اون چیزی رو که میخوام پیدا کنم. ببینید این از صفحه 1 همینجوری میزنیم تا بره به صفحه 7519. اینم اجازه بدید صفحه 2ش دورم بهتون نشون بدم. باز کم کم هم به آخر برنامه میرسیم و من به یکی از دوستان قول داده بودم درباره نوارهایی که ایشون فرستاده صحبت کنم. نوارها در رابطه با همون موضوعی بود که صدای اونهایی رو که از این دنیا، از این جهان رفتن یا درگذشتن، این دوستان میشنوند. من با گوشی دوبار اینو گوش دادم. حقیقت یکم اولش آدم وحشت میکنه این صداها رو، ولی حالا امیدوارم این دوستونم ناراحت نشه، ولی به نظر من این یه تعریف خیلی ساده ای داره. اولا چرا این دوستان میگن که باید از وسایل الکترونیکی استفاده کنید تا قادر باشید صدای اون عزیز از دست رفته رو بشنوید؟ دستگاه الکترونیکی، مخصوصا ما که تو به اصطلاح استودیو این برابر گاهی وقتی کار میکنیم، میبینیم وقتی یه صدایی، یه اشکالی ایجاد میشه، صداها در هم میشن و من میتونم این دوستمون که مثلا فکر میکنه اسم اونو گفته و اون پاسخ داده، من میتونم یه چیز دیگه بشنوم. به نفر سومی که میگی اون یه چیز دیگه میشنوه. و این که اگر قبول داریم که این کار سالهای سال انجام میشده، چرا اینها از اون نتونستن یه دستگاهی درست کنن که قشنگ اون بیاد با این صحبت کنه، یا اینکه حضوری بیاد صحبت کنه و الی آخر، و اون ماجرایی که گفتم مثلا روح رو احضار میکنن ولی روح وقتی میاد، مثلا یه خانم جوانی بوده از به اصطلاح دنیا رفته ولی وقتی میاد اینجوری حرف میزنه. من فکر کنم همه اینها بیشتر به یک، نمیخوام بگم بازی، ولی شایدم اونها درست میگن، نمیدونم. حقیقتش نظر من در این مورد اینه که نمیدونم چی بگم، و چون نمیدونم چی بگم بهتره هیچی نگم. و اما عکس صدقه رو نشون دادم، گفتم اتون همین الان توی تگزاس هم سیل اومده، خیلی ها بی خانمان شدن و ازشون خرابه. راجب حزب رستاخیز و پاسپورت نشون دادم و تاریخ تمدن ویلدورانت رو بهتون گفتم. درباره داستان کوروش اینو خط نمیزنم. دوشنبه با کمک آقای صدرالاشرافی با این مقالایی که فرستادن سعی میکنم یه برنامه خوبی رو تحویلتون بدم. حتی دعوت میکنم از آقای مینویی و حتی از آقای ناصر توکلی، چون آقای ناصر توکلی ادعا میکنه که خیلی کتاب خونده و خیلی میدونه. اینهایی که فکر میکنن خیلی میدونن باید ازشون سوال کنی کتابی رو که در رد این هم نوشتن خوندید؟ مثلا یکی از چیزای بهایی ها اینه، مثلا بهایی میاد میگه که بابا اینا میرن ردیه ها رو میخونن، کتاب ما رو نمیخونن. بهترینش اینه کتاب اینها رو بخونید، ردیه رو هم بخونید، روبرو هم قرار بدید، بشینید مثل دو تا دوست با هم صحبت کنید. پس سعی میکنم درباره کوروش، که اولا ما چند تا کوروش داریم. این دوستانی که میگن ما فرزندان کوروشیم، دوستان ازشون بپرسید شما بردیا هستی یا جعفری، دوستمون بردیا جعفری، بردیا هستی یا کمبوجیه؟ نمیدونن، اصلا تاریخ رو نمیدونن، نخوندن. بعد تازه من فکر میکردم من چون رشتم فنی بوده علاقه ای نداشتم به تاریخ و جغرافی، بعد میبینم ای بابا اینا چقدر از ما بی سوادترن، آمدیم در شهر کورها با یه چشم شدیم. بله، فرزندان کوروش، شما کدومش هستید؟ شما بردیا هستید یا کمبوجی هستید؟ چند تا کوروش داریم؟ کوروش چگونه کشته شد؟ این داستان بدون چرا نمیتونم اینو پیدا کنم، عکس کوروش رو در ویکی‌پدیا و اینها نوشته اصلا که آقای ضیا صدر، بله چقدر قشنگ ایشون اصلا. وقتی یه نفر محققه، یعنی این، تا من یه خواهشی کردم گفتم اینشون حالا دو سه روز دیگه جواب میده، بلا فاصله پاسخ دادن. معلومه چقدر وقت گذاشتن این لینک ها رو برای من پیدا کردن و فرستادن. همینجا از ایشون تشکر میکنم و امیدوارم شما هم برید بررسی کنید.
همین اسم آقای ضیاء صدرالاشرافی رو که بنویسید یا با فارسی ببینید اینجا ضیاء صدرالاشرافی، ویدیوهای مختلفی میاد، صحبتهای مختلفی میاد، در جلسات مختلف شرکت کردن. آقای مینوی، آقای توکلی، دوستان کوروشی توجه کنند. این عکس رو که میبینید یک خانمی وایساده و این سربازا و این سرباز که چه عرض کنم مردم شورش کردن و بذارید این عکس رو براتون بزرگ کنم. بله. اولا اسم این خانمه گویا کیموریس هست که تامیریس هم بهش میگن، این اسمای قدیمی اب نداره. بعد نوشته که بله این اسمش هست، این رو برید پیج بزنید برام از ویکی‌پدیا اینو فرستادن و نگاه کنید این سر رو میبینید توی این تشت و خون و اینها، بعد میاد پایین تر نگاه کنید دوستان این تاریخ رو ببینید که این سرباز سر رو اینجا گذاشته که بعد مینویسه که بعدن که به اصطلاح گفتن بابا اینم بالاخره یه جنگجوی بوده، احترام باید به هم بذاریم، حتی به مرده ها، حتی به دشمنان خود، این گویا این سر و بدن و اینها رو با احترام میشورن و تمیز میکنن و میفرستن ایران و گویا میاد اون توی پاسارگاد که خیلی ها گفتن اصلا اونجا چیزی نیست و اگرم بوده اون موقعی بوده که اینها باور داشتن باید جسد رو بذارن تا با هوا با خورشید با اینها از بین بره، درست مثل زرتشتی هایی که در یزد تا اون آخری هم یه تپهی داشتن اونایی که فوت شده بودن میبردن میذاشتن اونجا و بعدن از لحاظ بهداشتی گفتن آقا این پرنده ها و لاشخورا و اینا میان اینجا، بعد اون کار رو هم قدغن کردن، غیر قانونیش کردن. هر کدوم از شما فکر میکنید که دانشتون، خواستم میگم نالجتون، دانشتون انقدر هست که درباره کوروش صحبت کنید، درباره این استوانه صحبت کنید، بیاین مهمان ما باشید صحبت کنید یا لینک بفرستید تا در اون مورد دوشنبه اگه بتونیم با هم صحبت کنیم. روز چهارشنبه به احتمال خیلی زیاد آقای یزدان خدابندلو با آقای کی؟ با آقای روزبه مشکین خط صحبت میکنن. آقای خدابندلو میگه که چجوریه که اینها این حرفا رو میزنن باز آزاد میگردن، میگم خب بابا اگه بگیرنشون هم زندانشون کنن بعد ماها میشیم هممون یک سری قهرمان شهید داریم، هیچ آدم زنده ای نداریم. خود ما هم سوالمون همین بود، همین آقای نیک نژاد هم سوال کرده بود، پاک نژاد سوال کرده بود که چرا، البته نوشته از یکی نقل قول کرده بود، نقل قول میشه یا نقل سوال، نقل سوال کرده بود که چرا خانم مسیح علی نژاد یا قد همه حرفا علی پور علی نژاد دیگه آدم زبون لک نمیگیره، میره با هر کسی تماس میگیره و میتونه و اینها، این یک کار خبرنگاری همینه. اون آقای سیروس ملکوتی از من ناراحت شده که بهش گفتم چرا آقا اینجوری میشینی مصاحبه میکنی، اتفاقا گفتم اون کار خوبه، اون کار دیگه ای که ژورنالیست شما گفتی من ژورنالیست، شما ژورنالیست نیستی، یه دونه مقاله، یه دونه خبر، یه دونه تحقیق ژورنالیستی تو برای من بفرست تا بذارم رو میز تشریح، نیستی عزیزم. شما بحث های منقلی حتما نباید توش وافور باشه، شما چایرم بذاری رو منقل آخ چه شود، زغال و منقل و کبابم بذاری آخ چه شود. شما اگه تا من میگم منقلی فکرتون میره تو دود و وافور، فکر شما بده نه من، ولی یکی من بگه آقا بیا خونمون منقل گذاشتیم، من شکمو فوری فکرم میره تو کباب، اونی که چای دوست داره فکرش میره تو چای، اونی که وافوریه میره تو تریاک و وافور. روز و روزگارتون خوش. بازم میخوام براتون یه دوتا چی دیگه بگم یا نه؟ آره، یه ویدیوی از ستار برای من یه دوستی فرستاده بود. ستار میگه دفعه اول که رفتم کاخ و برای شاه برنامه اجرا کردم برای خانواده شاه، فکر کردم که اگه بد بخونم اعدامم میکنن. این نظر جوانها بوده در قبال دربار دوستان، که اگه بری اونجا میخوای آواز بخونی، دعوتت کردن، پول بهت دادن، اگه بد بخونی اعدامت میکنن. چرا؟ چون حکومت این ترس رو توی بدن ملت، توی مغز ملت کاشته بود. اوکی؟ آقای ستار یکم کم لطفی میکنه،
نمیگه که رفتنش به رادیو تلویزیون توی اون موقعی که همه باید پارتید میداشتن این رو مدیون خانواده پهلوی هست و جای دیگه گفته، ولی تو این مصاحبه چون با دوستان در ترکیه بوده یک کمی زیرابی رفته. ستار خواننده خوبیه، من اون وقتا که ریش داشتم خیلی اتفاق آقای جمال وفایی یه دفعه اومد اینجا به دوستان که اونجا بودن گفت ستار هم اینجا نشسته. اون موقع هم ملت من گفت آبا من ستار نیستم، ما ستار هم نیستیم، ایشون ستار. در صورت دوستان از اینکه با ما بودید ممنون و متشکرم. یادم رفت اول برنامه بگم این ویدیوی ما رو برای دیگران بفرستی، حالا امیدوارم تا حالا هم با ما باشید و بشنوید ویدیوها رو به هر صورتی که میدونید برای دوستان بفرستید. من جدیداً یاد گرفتم با اسکایپ برای 400 خورده نفر میفرستم، با ایمیل برای 3000 نفر میفرستم، با یوتیوب که خدا میدونه چند میلیون اونجا هستن ما میذاریم ولی اونا باید بیان ببینن، با فیسبوک برای بیش از 13000 نفر میذارم. شما هم میتونید از این خدمات استفاده کنید با مبلغی خیلی ناچیز. اون روز با آقای یزدان خداوندلو صحبت میکردم و ایشون از امکانات جدید صحبت میکرد، میگفت که الان چقدر خوب شده ما با یه مبلغ خیلی کمی میتونیم برنامه تلویزیون داشته باشیم. اون موقع ما 100 مارک یا 100 یورو میدادیم یک مقاله ای رو مینوشتیم توی نشریه 500 تا چاپ میکردن، اینو میبردن میذاشتن دم مغازه بقالی، خدا میدونه چند تاشو اون بقالی باهاش شیشه تمیز میکرد، خدا میدونه چند تاشو وقتی بارون میمد میره جلو در که مردم کفششون خوش بشه. برای 500 تا که حالا فکر کن همش هم به دست رسیده 100 یورو میدادن، ولی امروز شما با 20 دلار با 50 دلار میتونی بیای برنامه تلویزیونی خودتو داشته باشی. آقای پاک نژاد سالها پیش من به شما صحبت کردم گفتم شما بابا از خمینی یاد بگی، با نوار و شبنامه انقلاب کرد، شما با تلویزیون و کامپیوتر و اینها درجا میزنید، چرا از وسایلتون درست استفاده نمیکنید؟ بله دوچرخه رو برمیدارید میرید تو هایوی، پلیس دوچرخه رو ازتون میگیره توقیفش میکنه. آقا دوچرخه داری؟ ماشین نداری؟ از خیابونای دوچرخه برو. ممنونم از اون دوست عزیزمون که حالا دیگه اسمش هم نمیگم، بعد از سالها دوباره آمد و با هم کلکل کردیم. روز روزگار بر شما خوش. امشب برنامه آدین شب از رادیو کیان ایران رو آقای فرهومند قرار شده براتون گزارشی تهیه کنه از کنسرت همایون شجریان در سوئد و برنامهش خیلی جالبه، اخبار میگه، شوخی میکنه، جوک میگه، موزیک میذاره، اینا رو ما میذاریم روی یوتیوب، یوتیوب هم یقه ما رو میگیره، هی میگه کپی رایت این کپی رایت این. بعد از دوشنبه سعی کنم فقط صحبتای ایشون و اون چیزایی که ساخته و پرداخته رادیو کیان ایران هست بذاریم، اگر نه از طریق یوتیوبشون این کارو بکنیم که اون کپی رایت ها رو به ایشون به اصطلاح هشدار بدن و برنامه ما رو یه وقت قطع نکنن. باز هم ممنون، باز هم متشکر، به امید روزهای بهتر و آینده‌ای روشن‌تر. روز و روزگارتون خوش.